سلام و درود بر شما بینندگان ارجمند شبکه جهانی اندیشه. هم اکنون که من با شما صحبت میکنم، عده زیادی از هموطنان ما در اقصی نقاط دنیا طبق اطلاعاتی که دارم و طبق تلفن هایی که دریافت کردم، تلویزیون های خودشون رو روی شبکه اندیشه سویچ کردند تا برنامه این ساعت نسیم شمال رو ناظر و شاهد باشند. گفتگویی است می شود گفت سه جانبه بین جناب بهرام مشیری، بنده و نفر سوم که غایبه ولی ما حرفاش رو در اینجا نقل میکنیم، جناب عبدالکریم سروش. تا لحظات دیگر این برنامه رو آغاز میکنیم. امروز روز 18 تیر ماه است، مصادف است با روز سالگرد جنبش دانشجویی در ایران که در زمان جمهوریت آقای محمد خاتمی اتفاق افتاد و به هر حال اولین ترک‌ها رو در سیستم جمهوری اسلامی به وجود آورد. امروز فرصت زیادی برای پرداختن به این جنبش نداریم. حتما در طول هفته آینده وقتی رو صرف جنبش دانشجویی سال 1378 18 تیر ماه خواهیم کرد. اجازه فرمایید آماده بشیم تا به دلاس بریم و آقای بهرام مشیری رو با خودمون داشته باشیم پس از تماشای این قطعه موسیقی که در خودش هزاران حرف داره. زنجیرم و بافتی به دستا من باختی زندون واسم ساختی باختی باختی منو نشناختی صدام میاد جینگ و جینگ ریختن زنجیر دست و پا میاد آره زنجیرهای گرون حلقه به حلقه لا به لا میریزن از دست و پام میریزن از دست و پام زنجیرم و بافتی به دستا من داختی زندون واسم ساختی باختی باختی منو نشناختی لای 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 به جنگل بذاری جنگل و خارزار میبینی سر به صحرا بذاری چربی و نمکزار میبینی در برجا وا میشم برده دارا رسوا میشم مردم آزاد میشن بیرونه ها آباد میشن زنجیرم و بافتی به دستا من داختی زندون واسم ساختی باختی باختی منو نشناختی اسیرا کی ندارم تفنگا رو بر میدارم اسیرا کی ندارم تفنگا رو بر میدارم
اسیرا کینه دارن، تفنگا رو بر میدارن، اسیرا کینه دارن، تفنگا رو بر میدارن. دیو زنجیر با زنجیرم نمیدونم این قطعه موسیقی رو من تأثیر خاصی داره. من فکر میکنم که اگر روز آزادی فرا برسه مردم یک پارچه و یک صدا این ترانه رو خواهند خوند و اون چه که در این ترانه گفته میشه احتمالاً در روزهای اول آزادی مصداق عملی در جامعه ایران متاسفانه پیدا میکنه. اجازه فرمایید که ارتباط خودمون رو برقرار کنیم با جناب بهرام مشیری در دالاس تگزاس. آقای مشیری سلام. درود بر شما آقای فروزنده گرامی، درود بر هموطنان عزیز سرتاسر گیتی و درود خدمت همزبانان و بینندگان برنامه شما. سپاسگزارم از اینکه قبول کردید در برنامه امروز ما با هم باشیم و درباره سخنرانی آقای عبدالکریم سروش در دانشگاه UCLA که دو هفته پیش انجام شد تحت نام کارنامه سیاسی روشنفکران دیندار با هم صحبت کنیم. متاسفانه آقای سروش این آمادگی رو ندارند که در جلساتی شرکت بکنند که بحث رو در رو انجام بشه. این بحثا تحت شرایط خاص انجام می شود، سوالها هرگز نباید از ایشون شفاهی باشه، سوالات به صورت کتبی مطرح میشه تا امکان سرند کردن باشه و میزان تاثیرگذاری پرسش ها روی جلساتی که ایشون شرکت میکنند کم باشه. البته این مطلب تازه ای نیست، هر جا که جناب عبدالکریم سروش صحبت فرموده اند این شرایط وجود داشته. از 20 سال پیش که من ناظر سخنرانی های ایشون بودم این شرایط کماکان به همون شکل خودش باقی مونده است. حالا اجازه فرمایید که اول با شما یک نکته ای رو با هم حل کنیم بعد جلو بریم، چون جناب علی همکار من هستید در این حال در این برنامه. جناب مشیری، من از روی سخنرانی آقای سروش سوالات متعددی رو مطرح کردم که این سوالات در قسمت‌های مختلف اگر شما موافقت بفرمایید قسمت‌های مربوطه رو پخش می‌کنیم. در هر موردی شما اون توضیحی رو که در پاسخ جناب سروش لازم می‌دونید اون رو مطرح بفرمایید. آیا نکته دیگری هست مورد توجه شما؟ خیر، فقط خواستم که عرض کنم یک تکه‌ای هست حدود 10-12 دقیقه که در باب صحبت کردیم از آقای علی شریعتی. بله، چون متاسفانه هنوز آقای علی شریعتی پیرو طرفدار داره. این لب لباب ذهنیت علی شریعتی است، حقیقتا شاهکاری است. اگر جناب علی اجازه بفرمایید، من فکر میکنم با سوال دوم سوم یا حتی اکثر سوال چهارم ما میرسیم به این و این قسمت رو حتما پخش میکنیم. اجازه بفرمایید که در خدمت شما جناب مشیری بریم به دانشگاه UCLA و قسمتی از صحبت‌های آقای دکتر عبدالکریم سروش رو با هم بشنویم. آقای خردورزانه شما هستن. از وقتی که اصطلاح روشنفکری دینی مطرح شده است در اطراف آن در داخل کشور و خارج کشور سخنان بسیار رفته و می رود. انتقادات و اشکالات فراوانی مطرح شده و بر نفس این ترکیب واژگانی خرده گرفتند که روشنفکری رو در کنار دینداری نمیتوان نشاند و اینها به حکم یک ترکیب متناقض و متنافل اجزااند که یکی دیگری رو دفع میکند و طرد میکند و لذا استفاده از آن شایسته خردورزان نیست. من برای اینکه چندان در بحث‌های لفظی درگیر نشویم که هیچگاه تمایلی و رغبتی با آن نداشتم، می‌خواهم عرض کنم که این با مخاطبان چه از روشنفکری دینی خوشنود باشند چه نباشند، مایل باشند به جاش نو اندیشه دینی بگذارند،
هر چیز دیگری برای شخص بنده هیچ فرقی نمی کند. مهم اون چیزی است که در عالم واقع وجود دارد. نام اون چندان اهمیتی ندارد و در پیچیدن با این نامگذاری قدری ما را از حقیقت و از واقعیت دور خواهد کرد. گفت اختلاف خلق از نام افتاد، چون به معنا رفت آرام افتاد. از این اختلاف نام ها که بگذریم، یک واقعیتی وجود داره و اون این است که کسانی هستند که هم تعلق خاطر دینی دارند، ایمان دارند و از طرف دیگری هم به عالم جدید هم تعلق دارند، قطع رشته ارتباط با سنت نکردند و البته پیوند با تجدد هم دارند و گمان می کنند که میان دینداری، میان اسپریچوالیتی و معنویت و زندگی کردن در دنیای مدرن منافاتی و ناسازگاری وجود ندارد. یک انسان مسلمان، یک انسان مسیحی مؤمن، یک انسان یهودی مؤمن هم می تواند در جهان مدرن زندگی کند، هم ایمان خود را حفظ کند و هم از دستاوردهای تمدن جدید استفاده کند، هم از افکار نوی که مطرح شده اقتباس کند و بهره ببرد و هم این افکار رو با سنت خود در تبادل قرار بدهد و سنت رو نوسازی کند، در که تازه از آن به دست بدهد و از این طریق جامعه نوی برای واقعیات کهن بدوزد و بکوشد تا معاصر باشد، معاصر بماند. مفهوم معاصرت در این عصر زندگی کردن مهمترین مفهومی است که ما باید با خود داشته باشیم. من هیچ دلیلی نمی بینم که زندگی گذشتگان لزوماً بهتر از امروزیان بوده و یا زندگی امروزیان لزوماً بهتر از دیروزیان است. برای من هیچ وقت به ثبوت نرسیده است که آدمیان دوران ما قبل مدرن سعادتمندتر از ما بودند، همچنان که به ثبوت نرسیده که ما از اونها سعادتمندتریم. اثبات و رد این مقولات فوق العاده دشوار است، دست کم برای بنده خیلی دشوار، ولی این مقدار رو میدانم که ما فعلا به حسب تقدیر و حوالت تاریخی در این دوران به دنیا آمده ایم و نمیتوانیم خود رو و عصر خود رو نادیده بگیریم و هوس یک دوران نادیده رو در آینده یا یک دوران گذشته رو در عصر ماضی بکنیم. باید انسان همین دنیای معاصر باشیم، مسائلمون رو در همین جهان حل کنیم. اگر ایمان است او رو از تندباد حوادث برهانیم، اگر تحولات است اون رو با یک ابدیتی کشتی بدهیم که زمام امر رو از دست ما بیرون نبرد و ما دستخوش امواج تحولات بی امان و بی سامان نشویم. باری سخن من در این است که چه رام روشنفکری دیندار برای بعضی ها خوشایند باشد، چه نباشد، چه به جای آن چیز دیگری رو بخواهند بنشانند، اختیار با آنان است و کافیست همین مقدار و بیشتر از این ضرورت بحث در این امر رو نمی بینم. اما قبل از اینکه این مقدمه کوتاه رو ترک کنم، میخواهم یک تکمله هم بران بیفزایم. اون تکمله این است که من دیدم که بسیاری از افرادی که با کلمه و ترکیب روشنفکری دینی مخالفند، با ترکیبهای دیگری که در او واژه دینی به کار میرود مخالف که نیستن، هیچ خودشون هم به کار میبرن و استقبال میکنن. کلمه استبداد دینی اونها رو نمی رنجاند، خرافات دینی اونها رو نمی رنجاند، تروریسم دینی اونها رو نمی رنجاند، گویی که اونها درست در جای خود نشستن، هیچ منافاتی بین اونها نیست. اما همین که یک مفهوم مثبت و نیکو به میان میاد مثل روشنفکری، اعتراض ها بلند می شند. ولی حرف من این است، اگر استبداد دینی داریم، دموکراسی دینی هم داریم، عدالت دینی هم داریم، اگر خرافه دینی، اگر عقب افتادگی دینی داریم، پیشرفت دینی هم داریم. این یک بام و دو هواست، این یک بام و چند هواست که یک طرف کار رو که فقط کفه منفی هاست ما سنگین کنیم، بپسندیم، اعتراض نکنیم، اما همین که به وجوه روشنتر و درخشانتر و مثبتتر میرسد، ناگهان بانگ اعتراض برداریم که به ناسازگاری افتادیم و
تناقض می‌گوییم. این چنین نیست. به گمان من هر دو سوی این کفه‌ها می‌توانند معنادار باشند، معنا بخش باشند و ما می‌توانیم به نیکی از آنها استفاده کنیم. این که گفته شود روشنفکری روشنفکری است و دین هم دین است و اینا هیچ کدوم به هم نمی‌آمیزند، اینا نفس و صرف وهم پردازی است. جناب مشیری، آقای عبدالکریم سروش در همین شروع به اصطلاح سخنرانی تکلیف رو روشن کردند. ایشون معتقدند که کسانی که معتقدند روشنفکری و دینداری نمیتونن در کنار هم قرار بگیرن آدمای متوهمی هستند. آیا جناب عالی جزو این گروه هستید؟ ببینید چند مطلب رو پیش از این داستان عرض کنم. یکی اون که این مرد محترم که حتما در کارش هم حتما وارد هست و صاحب تجارب هست به یک سوال کلیدی هرگز جواب نداده و من بسیار متحیر و متعجبم از این انسان. ایشون متهم به این هست که در روزگاری که آقای خمینی آمده و ایشان در یکی از کتابهاشون نوشته است که ایشان شیفتگی داشت با آقای خمینی و غیره و اینها، در موضوع پاکسازی دانشگاه ها ایشون شریک و سهیم بوده و امروز یک شخص فرزانه‌ای که گویا از اروپا سخن میگفت با رادیو میگفت که زیانی که ایشان وارد کرده از حمله مغول بدتر بوده، که البته من این رو اقراق میدانم. اما این مرد شریف وظیفه دارد که در باب این سوال پاسخ بدهد، در مقابل ملت بایستد. اگر کار ایشان خطا بوده با دلاوری و شجاعت اون مسئولیت رو به گردن بگیرد و هر دلیلی که خود می‌داند بیاورد. و همواره در پاسخ این سوال فرموده است که ما 10-11 نفر بودیم یا 9 نفر بودیم، اونها رو هم بیاورید تا من جواب بدهم. مثل این است که خدای نکرده بنده یا جناب عالی در یک جنایتی سهیم باشیم با تعدادی دیگر و بعد ما رو بخوان محاکمه بکنن، بگویند آقا سهم شما چه بوده، اون 10-12 نفر هم بیاورید تا من جواب بدم. این یک مطلب. مطلب دیگر اون که این از قرابتی دور نیست که یک شخص سخنور بنشیند اونجا و حاضر نباشد که مردم بایستن و صدای خود رو بلند کنن به سوال و همواره یک نوع پنهانکاری در ارتباط با مردم هست. یعنی همین که آقایون تکلیف میکنن به حضار که شما سوالهای خود رو بنویسید، خب این چند زیان داره. یکی این که دیگران نمیدانن همه سوال ها چه بوده، دو دیگر اون که ایشان میتواند سانسور بکند، یعنی اون که اون سوالی رو که نمیپسندد به زیر ببرد و سوال دیگری رو که مورد پسند ایشان هست یا حداقل این ظن و گمان میرود که چنین باشد میآورد و در باب اون صحبت میکنه. و این در واقع یک نوع استبداد هست. شما که در یک سالن نشسته اید، تعداد بینندگانشون هم من دیدم عرض کنم که فکر کنم که میانگین سنی از 60 بود به بالا، خیلی تعداد جوانان من ندیدم اونجا از پشت دوربینشون میداد. این است که این کار هم بسیار غریب بود و استبدادگونه بود و در اون یک نوع پنهانکاری و ریا بود که در شأن ایشان نیست. واقعا ایشان بایستی با کمال دلاوری و صراحت بیان بایستن و مسئول کارهای گذشته خودشون باشن و با مردم بیامیزن. تعداد آدمای کجا هستن دوست دارم بدانن سوالها چیست، نه اینکه سوالها رو تحریر بکنن پنهانی و بعد اونجا ورق بزنن. این کار رو من نپسندیدم. اما میخوام عرض کنم که هرگاه من به سخنان یک آدم دینی نگاه میکنم سوء ظن دارم و از یک نظر انتقادی نگاه میکنم ببینم که جریان چگونه است. نخستین چیزی که من جستجوگرش هستم وقتی این دینی ها سخن میگوین، نخستین اونها کبر هست، کبر و غرور دینی. و عرض میکنم دومین چیزی که نگاه میکنم این داستان ریا در سخن هست. البته ایشان به گمان من بسیار خاضع سخن گفت، سعی کرد درویشانه باشد و در واقع گاه گاه بر در واقع خلاف معمول این مردم اهل دین کمواره از یک در واقع زهد عبوسی برخوردار هستند و کبری، گاهی هم با یک طنزهای نجیبانه‌ای سخن خود رو تزیین میداد. از اینها که بگذریم، ایشان میگویند فیلسوف هست، یک انتها آدم فیلسوف، یعنی کسی که منطقی هم هست
و سخن ایجاب میکند. یعنی شما هر در باب هر مطلبی بخواید سخن بگویید، اگر بخواهید واقعا قضیه رو علمی پیش ببرید، بایستی اول مطالب و مسائل رو، یعنی اون مصطلحاتی رو که شما عنوان سخن کردید، بایستی تعریف بکنید. تعریف بکنید، بدون تعریف پراکندگویی میشود. این داستانی که ایشان فرمودن به قضیه اصلا به سخن مربوط نبود. ایشان میگوید که یک انسان دینی میتواند که از این در میکنم مظاهر مدنیت جدید استفاده بکند، چنین و چنان بکند. این موضوع نبوده، این سخن نیست که بله، البته یک حاج آقا میتواند کراوات هم بزند، سوار نمیدونم یک لیموزین بشود، ببرد به فرودگاه و او رو به ام القرا ببرند، اونجا شیطان رو رجم بکند و بعد برگردد، حاجی باشد، دیندار هم باشد و استفاده هم بکند. این سوال نیست. موضوع کسانی که میگویند جمع کردن روشن فکر دینی جمع ازداد هست، با این مثل حل نمیشه. من خیلی تعجب کردم. و ما اینجا اجازه بفرمایید، من نمیدونم ما چه میزان وقت داریم و به کجا خواهد کشید. اگر مطلبی باقی مان میتوانیم یک جلسه دیگری سخن بگوییم، اما نمیتوانیم سخن ناگفته و روشن نکرده مطالب رو پشت سر بگذاریم. ببینید مطلب اینجاست که وقتی ما الو صحبت من میشنوین آقای کاملا بله هیچ مشکلی نداره. چون صدای آقای سروش من از این میکروفون نمیشنیدم از تلویزیون دیگه. ببینید ما وقتی میگوییم روشن فکر، ببینیم انسان جدید چه انسانی است، روشن فکر به چه معناست و دین به چه معناست. و میخوام عرض کنم که انسان جدید که مد نظر همون کسانی است که این دو رو جمع ازداد و جدلی و طرفین میبینن، این است که انسان جدید قریب 500-600 سال است که متولد شده. یعنی انسان جدید، انسان مدرن در عصر رنسانس به دنیا آمده و در اونجا متوجه خیشتن شده، توانسته عرض میکنم به آزادی این استعدادهای هنری خود رو نشان بدهد. و رفته رفته میرسیم به قرن 17، انسان در قرن 17 به عقل رسیده، کشفهای بزرگ کرده، آدمهای بزرگ مثل عرض میکنم گالیله و کانت و عرض شود که بسیاری از بزرگان کپلر و اینها به دنیا آمدند و چند چیز رو به اثبات رسوندن. یکی اون که ما به قوت عقل میتوانیم تاریکی ها را بشکافیم و کشف کنیم و رموز و پیچیدگی های طبیعت رو با قوه خرد حل بکنیم. و مطلب دومی که به دست آمد از این مطلب اون بود که ما نیازمند ما بعد و طبیعه و کتاب های دینی برای تشریح و تبیین جهان هستی نیستیم. این بزرگترین دستاورد بوده، این بسیار بسیار مهم بوده. و همزمان با این حرکت، یعنی از رنسانس به این سو که ما قرن 17 رو قرن استدلال و عقل میبینیم، موضوع هیومانیسم پیش آمده. هیومانیسم یا اومانیسم بدین معنی که انسان متوجه شد که همه ارزش‌ها در اوست و انسان متوجه شد که در این کهکشان بیکران تنهاست، کسی از اون بالا متوجه اون نیست. و به همراه این کشفیات بزرگ معلوم شد اون چه در این کتب آسمانی آمده دروغ بوده. خیلی راحت خدمتتون عرض کنم، مغالطات بوده. کسانی که این کتب رو نوشتن اینها آدم‌های معمولی بودن که علمشان خیلی خیلی اندک بوده. در واقع موضوع نقد ادب هم که اسپینوزا بنیاد گذاشته بر این مبناست که این کتاب‌ها رو آدم‌ها نوشتن. کسی جرأت نقد متون دینی نداشت، کسی جرأت این که بخواهد انجیل رو نقد بکنه و بگوید بعض کلمات این کتاب غلط است و بر اثر خطای کاتبان خطاها وارد شده است، جرأت این کار رو نداشت. یعنی نقد متون ادبی به خصوص متون دینی از همون قرن 17 از اسپینوزا آغاز شده. بعد موضوع هیومانیسم عرض کردم، یعنی بازگشت به ارزش‌های انسان و توجه به انسان. یعنی دوربین آدم ها از آسمان ها به زمین آمده و انسان و ارزش های او و کرامت او و شرافت او در زاویه دید جهانیان قرار گرفته. اینها به موازات هم آمدن و میرسیم به قرن 18 هم. رفته رفته فیلسوفان سیاسی اندیش آمدن و این داستان رو به اثبات رسانیدن که انسان دارای حق و حقوقی است. و موضوع دموکرات آدم های مثل هابز آمدن
لاک و دیگران، بعدها جان استوارت میل و اینها آمدن در موضوع حقوق انسان و این که در واقع حکومت یک امر در واقع قرارداد اجتماعی است سخن گفتن و قضایای مربوط به لیبرالیسم و آزادی انسان اینها. به عبارت دیگر قضیه روشنفکری از رنسانس آغاز شده. روشنفکری زمینه خرد داره، روشنفکری زمینه عقل داره، مبتنی بر خرد است، در حالی که دین مبتنی بر تعبد است و جایی درباره تفکر ندارد، چون و چرا ندارد. از آقای سروش بایستی پرسید که چگونه است که در تمام قرون وسطا یک روشنفکر دینی هم ما پیدا نمی کنیم. بودن یکی دو نفر که عرض بکنم مثل سنت آگوستین اینها که خیلی هم مهم نبودن. چگونه است که هیچ تولید فکری انسان نداشته در تمام دوره های قرون وسطا که روزگار سیاه گفته می شود، دارک ایجز، روزگاران سیاه گفته می شود، هیچ گونه تولید معرفتی وجود نداشته، به جهت اینکه تعبد دین و تسلیم در مقابل مابعد طبیعه حاکم بوده. بنابراین ما روشنی نمی بینیم، همش تیرگی است، هیچ چیز نمی بینیم. یکی دو اثر ادبی ما داریم عرض می کنم و دیگر هیچ. این است که از قرن 16 هم 17 هم هست که ما به روشنی رسیدیم. بنابراین انسان جدید و انسان مدرن انسانی است که عقلی می اندیشد، جستجوگر راه های عقلی است و به آزادی و حیثیت انسان معتقد است. انسان دینی انسانی است که اهل تعبد و تسلیم هست، این آموزه ها رو پذیرفته و به طور کل عقل را به یک سو گذاشته. چون شما در زمینه ایمان اصلا سخن عقل نیست، عقل جایی ندارد، اصلا عقل امکان سخن نداره، امکان اظهار نظر ندارد در جهان مسیحیت، در جهان اسلام ایناست. این است که جمع کردن روشنفکر دینی اساسا این جمع ازداد است و مطلقا چنین چیزی میسر نیست. یعنی میخوام به شما این را باز با یک تمثیلی عرض کنم. ببینید ما یک نفر میآوریم شلاق میزنیم در خیابان. جناب مشیری یک لحظه یک تأملی بفرمایید. شما تصویرتون باید یه خورده به مرکز بیشتر گرایش پیدا کنید، یعنی وسط‌تر بیاید، به دست راست خودتون. بله به دست راست خودتون بشین الان. بله الان خیلی الان خوبه. ببینید الان خوبه قربان. بله الان خوبه. ببینید فرض کنیم ما یکی سیو میاریم شلاق بزنیم در خیابان، نگاه میکنیم آیا این یه عمل روشنفکرانه هست یا نیست؟ مطلقاً نیست. اما آیا این کار دینی هست یا نیست؟ مطلقاً هست، به جهت اینکه شکنجه در دین هست. خود حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم شکنجه می‌فرمودند. ما در واقع داستان‌های بسیار، نشانه‌های تاریخی بسیار داریم که شکنجه می‌فرمودند. کما اینکه مجلس اسلامی که گفت شکنجه نباشد، آقایان دانایان دین گفتن شکنجه باشد. یا فرض فرمایید یک کسی رو میآوریم سنگسار میکنیم، آیا این با کلیت تفکر روشنفکری در تضاد هست یا نیست؟ چیکار دارن میکنن؟ آقایان روشنفکران دارن سنگسار میکنن، اصلا میسر نیست چنین چیزی، اما با دین سازگار هست. کنترل جامعه با روشنفکری سازگار نیست، اما با دین سازگار هست. موضوع حقوق زنان، دو زن رو در برابر یک مرد قرار دادن و حقوق او رو خوردن و او رو سفیه دانستن، این از جهان روشنفکری یک سر بعید و بیرونه، اما در قضیه دین هست. این است که من میتونم صد مثال بیارم خدمتتون. این است که روشنفکری با دین سازگاری نداره. البته شخص میتواند دیندار باشد، یعنی اینکه اعتقادات دینی داشته باشد برای خودش و در نهانگاه دلش و در عمق نمیدونم روان نمیدونم سایکی خودش معتقد به خداوند باشه، اشکالی نداره، اصلا قضیه بر همین جاست. اما نمیتواند ابراز بکند و در زندگی مادی از اون دستورها استفاده بکند و این گونه نگرش به جهان رو به جامعه تلقین بکند. این حرفی که آقای سروش میزنه ارتباطی نداره. این یک مغالطه پنهان کردن دلیل بود. ایشان میگوید میگویند که میگوییم خرافات دینی هست. البته خرافات دینی هست، چون دین مبتنی بر عقل نیست، مبتنی بر خرافه هست عمدتا. میگوید که استبداد دینی، البته استبداد دینی هست، اما استبداد روشنفکرانه که ما نمیتونیم داشته باشیم که. برای خود ایشان چند بار به تضاد افتادن.
حالا پیش که برویم یک جا میگوید که آقا استبداد دینی بسیار بدتر از استبداد عرفی یا سکولار است. در پایان در جواب سوال جواب به تناقض افتادیم، میگوید آقا استبداد فرقی نمیکنه. بله، ما میتوانیم استبداد دینی داشته باشیم، میتوانیم خرافات دینی داشته باشیم، اما نمیتوانیم روشنفکر دینی داشته باشیم. اصلا چنین چیزی هست، یا بایستی دین رو به کنار بگذارد یا روشنفکری رو به کنار بگذارد. این دوتا با هم دیگر به هیچ وجه من الوجو قابل جمع کردن نیست. ما مولانا رو در نظر بگیریم، مولانا یه مقالطه دیگری هم ایشون کردن، فکر کردن که مولانا به دین چیزی اضافه کرده. خیلی برای من عجیب بود این مرد تا زمانی که میگوید از بس که سخن روندم و القارعتو خواندم، یعنی قرآن خوانی کردم، از کار فرو ماندم. ای کار سلام علیک. شما نمیتوانید این دو تا رو، این دو مطلب رو با هم چیکار بکنید؟ جمع بکنید. یک نقل قولی میکنم از دکارت، اونجایی که خودش رو معرفی میکنه در مقدمه اون کتاب مشهور، میگوید که من در بهترین دانشگاه ها تحصیل کردم، پدرم چنین بود و چنان بود، و بعد به آزمون گذاشتم، دین رو به آزمون گذاشتم، دیدم دروازه بهشت برای احمق ترین آدم ها همونقدر باز است که برای هوشمندترین آدم ها. فهمیدم دین پای درستی ندارد، دین رو کنار گذاشتم. در باب فلسفه صحبت کرده و اینها تا اونجا رسیده است که آویخته است به ریاضیات. حالا من وارد این بحث نمیشم. بنابراین علت پیشرفت انسان در این جهان مادی و کشف و این در واقع کشف های حیرت انگیز علمی که به طور روزنامه جدید به جهت آن است که دخالت ذهنیت دینی و مابعد بعد و طبیعه نیست. یک مقالطه قریب در روزگار قدیم بود، بهش میگفتن God of Gap. یعنی چی؟ یعنی خدای فاصله. Gap یعنی که هر پدیده‌ای که انسان در توضیح و تبیینش عاجز بود، میگفت که کار خداست. زلزله میشد، کار خداست. نمیدونم طاعون میامد، خب کار خداست. رعد و برق میشد، کار خداست. بعد رفته رفته که انسان اینها رو کشف کرد و دلایل اینها رو شناخت و در واقع توانست به درستی تشریح و تبیین بکند، این گپ بسته شده تا جایی که دیگر برای خدا چیزی در دست خدا باقی واقعا نمونده، جز مثلا میگویند که سرنوشت گیتی، که اون رو هم در واقع عرض میکنم این اصل عدم قطعیت از او گرفت. بنابراین این گاداو گپ همیشه بوده، یعنی که هر نوع جهلی که ما داشتیم به خدا نسبت میده. این است که به طور کل قضیه روشن فکری که من سعی کردم که یک تعریف در واقع عجولانه از او بکنم و انسان جدید، این قابل جمع شدن با دین نیست. به طور کل شخص البته میتواند دیندار باشد، اما آوردن عناصر دینی در موضوع روشن فکری اساسا میسر نیست، و کشورهایی که در گرفتاری دین دارن میبینید که راهی هم به روشنی نمیبرن بیچارا. این است که در اداره جهان ما میتوانیم دیندار باشیم، میتوانیم معتقد به چیزها باشیم، اما این آموزه ها رو نمیتوانیم در عمل به جامعه تحمیل کنیم یا بتوانیم بخوایم باش کشفیاتی بکنیم و یک چیزی به دست بیاوریم. این است که به طور کل و به طور عمومی این روشنفکری دینی دارای تناقض هست، بدان دلیل که داستان روشنفکری بر تعقل و خرد و در واقع اندیشه علمی است، در حالی که زمینه دین ایمان قلبی هست، میتونه شهود هم باشه در عرفان و مبتنی بر خرد نیست. این است که این دوتا با هم سازگاری ندن، یک جا جمع نمیشه. جناب مشیری، من فکر میکنم که کاش آقای سروش اگر اینجا بود خیلی بس فرق میکرد، ولی حالا من سعی میکنم چون چند بار به این سخنرانی گوش کردم و سوالات رو درآوردم، در واقع شاید یه مقداری نقش نتیجه گیر از صحبت‌های آقای سروش رو بازی بکنم، در حالی که شما هم خودتون این سخنرانی رو گوش کردید. بله، من یک بار، من اولین بار بود که به سخنرانی از سروش گوش میکردم. البته مطالب ایشان کتاب ها دارد، اینها رو من خواندم، اما نخستین بار بود که ایشون رو در سخن میدیدم. بله. و یک بار از ابتدا تا انتها من فرماشات شدم. در واقع تضادها دارد، مغالطات دارد اونجا که از تاریخ، حالا میرویم جلوتر. ببینید، در همین پاسخ شما به نکته اولی که از آقای سروش مطرح شد، این است که ایشون میگه
روشنفکری و دینداری بعد از جنگ و جدال عظیمی که بین دین و علم برقرار شد، اینها دیدن که هیچ کدوم نمیتونن اون یکی رو از صحنه خارج کنن و هر کدوم یه قلمروی دارن و روشنفکران دینی در واقع آمدن اون چرا که دین براش به وجود آمده، یعنی دنیای اخروی رو براش شأنش رو پیدا بکنن و مسئله این جهانی بودن علم رو هم پذیرفتن. این یکی از نتیجه‌گیری های سروشه که پاسخ شما رو در موردش ما شنیدیم. اگر این توضیح اجازه بدید عرض کنم، این یک معالطه هست. علم آمد به طور کل دین را از صحنه بیرون کرد. اگر که اروپاییان این دستگاه کلیسا رو نگه داشتن به واسطه احترام به شرافت انسانی است و آزادی است، وگرنه اساسا دین در مقابل علم کوچکترین مقاومتی نمیتواند بکند. یکی از مقالات دیگر هم ایشون همین بوده، مطلقا و علل اطلاق علم دین رو از صحنه حیات انسان، یعنی حیات عملی انسان بیرون کرد. این نیست که اینا به هم خوردن و چنین شد، نه ابدا چنین چیز نیست. در واقع بعضی روشنفکران بودن مثل ولتر، که این البته منسوب به ولتر هست، که میگوید ما اروپاییان به رهایی نمیرسیم مگر اون که آخرین آجر آخرین کلیسا رو بر فرق آخرین کشیش فرود بیاوریم. اما وقتی موضوع انسان مطرح شد، همین هیومانیسمی که عرض کردم و موضوع شرافت انسان و موضوع آزادی که انسان پس آزاد است به عقیده، این است که دین رو هم نگاه داشتن. اما اگر توجه فرموده باشید که حتما فرمودید، مطلقاً به دین اجازه اظهار نظر مطلقاً به امور مملکت و دنیا و سیاست و کار جامعه نمیدهند. این است که این هم یک خطای لفظی است که ما میکنم از جانب ایشان. در مورد پرسش اولی که مطرح کردید که ایشون در مورد کارنامه و عملکرد خودش در شروع انقلاب توضیح نمیده، یه مقداری در این سخنرانی پاسخ میده. اجازه بدید به پاسخ ایشون با هم نگاه کنیم، برگردیم و در خدمت شما باشیم. خواهش میکنم. چگونه نظر میکنید؟ ببینید، احکام قرآن هم مثل سایر احکام فرق نمی کنه که این احکام در قرآن نوشته شده باشه یا نوشته نشده باشه. اصلا ماهیت قانون این است که موقت، حالا هر جا باشه، میخواد تو قرآن باشه میخواد تو غیر قرآن باشه. قاعدتا دوستی که این رو سوال کردن نظر مثلا به حکم ارث زنان دارن، نظر به بریدن دست دارن، نظر به پاره‌ای از این احکام دینی دارن که در قرآن آمده، که به نظر بعضیا اینا دیگه حتما ثابت. من یادم یه برنامه‌ای با بی بی سی داشتیم، اونجا من توضیح دادم، گفتم ببینید نماز جمعه در قرآن. بله، اشتباه شد در گذاشتن پرسش. اجازه فرمایید که به سوال 13 برگردیم در مورد انقلاب فرهنگی در آغاز انقلاب و نقش آقای سروش در اون و مخالفت ایشون با انقلاب فرهنگی با هم توجه میکنیم. آیا آماده است سوال برای پخش؟ بله. سوال 13. کاملا هم باید به قدمی که برمیداریم مطمئن باشیم. بعدم سوال دیگری پرسیدم، نظرتون در مورد انقلاب فرهنگی چیست؟ منظورم بسته شدن دانشگاه هاست در اوائل انقلاب، در اون موقع چه تفکری داشتید؟ بالا نظر من در مورد انقلاب فرهنگی این است که در فرهنگ انقلاب نمیشه کرد. ما اون موقعش هم همینو میگفتیم، میگفتیم در فرهنگ انقلاب نمیشه. بعدم میگفتیم که این انقلاب فرهنگی نیست، انقلاب آموزشیه، یعنی حد اکثر تو دانشگاه ها، حتی مدارس هم دست ما نبود. میشه یه چیزی راه انداخت و یه حدود 1000-2000 تا استاد دانشگاه هم دعوت کردیم که کوریکولوم ریویژن صورت بگیره و این برنامه های درسی رو تغییر بدن، که دادیم و اون کارا هم انجام شد. بسته شدن دانشگاه اسمش انقلاب فرهنگی نبود، بسته شدن دانشگاه بسته شدن دانشگاه بود که به ما ربطی نداشت، ما هم بعداً بازش کردیم. اما اینکه اون موقع چجوری فکر میکردم، من فکر میکردم ما باید یه خدمت فرهنگی بکنیم به این مملکت و در حدی هم که تونستیم کردیم. وقتی هم که دیدیم در به یه پاشنه دیگری میگرده استعفا کردیم، دادیم دست دیگرانو، گفتیم شماها دنبالشو بگیرین برین جلو. اما اینکه امروز خوبه انقلاب فرهنگی تو مملکت باشه، نه، هم اون موقعش هم خوب نبود، چه برسه با حالا. انقلاب فرهنگی میخوایم چیکار کنیم؟ بالاخره باید توی خود دانشگاه‌ها بشینند و حل و فصل کنند و از بیرون هم کسی خرده فرمایشی نکنه، این راهو برین اون راهو برین، این علمو اینجوری کنین اون علمو اونجوری کنین. اینا دیگه به نظر من دورش هم گذشته. همون موقع هم کار خیلی
شایسته نبود، ولی امروز دیگه تکرار یک اشتباه، دیگه اشتباه در اشتباه در اشتباهی که هیچ خیر و میمنتی در اون نیست. آقای مشیری، ملاحظه فرمودید ایشون گفتند که با انقلاب فرهنگی از ابتدا مخالف بودند و بعدم نیتشون خیر و صلاح و خدمت بوده. بله ببینید این جواب نبود به اون. البته مخلص که اینجا خدمت شما نشستن، واقعا به دقت نمیدانم ایشان چه کرده. از استادانی که در توسط ایشان و دوستان ایشان اخراج شدن و پاکسازی شدن بسیار شنیدم که نقش ایشان در واقع بیرون کردن استادان مجرب به نقش سازنده بوده و این گناه برگردن ایشان هست. ایشان اینجا در واقع یک نوع مغالطه بود، کلیگویی می‌فرمودند که گفتیم آقا اینجوری می‌شود یا نمی‌شود، گفتیم حالا می‌رویم شما ادامه بدهید. این جواب اتهاماتی نیست که به این مرد محترم وارد می‌کنند. من گمان می‌کنم که راه چاره آن است که این مرد محترم که می‌تواند بسیار مؤثر باشد، من فکر می‌کنم آقای سروش زنجیر خیلی محکمی رو پاره کرده، اما همه قید و بندها رو هنوز نگسسته. همین سخنی که آمدن و گفتن که عرض کنم این کتاب قرآن رو حضرت محمد نوشته، این خیلی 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 حرف مهمی بوده، چون ایشان دینی هست، از زبان ایشان بسیار در واقع موثرتر هست کسانی که پیرو ایشان هستن. اما این مطالبی که گفتن جواب هیچ گونه سوالی نبود. در واقع در دادگاهی باشد و ایشان روی صندلی اتهام بنشاند و بپرسد دادستان از او که آقا نقش شما در پاکسازی دانشگاه ها و وارد کردن واحدهای درسی و عرض میکنم درسی دینی و اون تعصباتی که رفت نقش شما چه بود، این جواب قانع کننده برای دادگاهی که عرض کنم که یعنی برقرار بشود، حالا عرض شما که در خیال اینا جواب نیست. در واقع این پروندیشون رو پاک نمی کنن. من گواه میکنم که آقای سروش با صراحت بیشتر بایستی بفرمایند که کجا رفتیم، چه دستوری گرفتیم در موضوع انقلاب فرهنگی، نقش من چه بود، نقش اون مثلا آقای پارسی چه بود، نقش اون آقای آل احمد چه بود، ما چه کردیم با فرهنگ ایران، یعنی با موضوع دانشگاه ها، و چه کسانی رو اخراج کردیم و به چه دلیل اخراج کردیم و این دستورها از کجا می آمد. با این در واقع کلیگویی فکر نمی کنم جامعه در واقع قانع شده باشد از عملکردهای پیشین ایشان اون چه بوده. متشکرم. در تایید صحبت‌های شما ویدیوهایی هست از دوران بسیار جوانی ایشون و به اصطلاح آتش تندی که داشتن بعد از همون انقلاب فرهنگی و تعطیلی دانشگاه ها که قاعدتا اونها رو باید امروز برای خود ایشون نمایش داد و به ایشون گفت آقا این آقای سروش همون شما هستید و اگر شما هستید چه شد که این تغییر پیدا شده، در حالی که عمل شما سبب شد که خب اتفاقات سهمگینی در دانشگاه ایران بیفته، نه تنها دانشگاه ها شاهد رشد نباشند بلکه عرصه تاخت و تاز عوامل تندروی مذهبی پایش از همون دوران و همون انقلابی که آقای سروش یکی از پایه‌گذارانش بود گذاشته شد. جناب مشیری، اما نکته دیگری در توضیحاتون در پاسخ سوال اول مطرح کردید که آقای سروش در سوالی که من اون رو به عنوان سوال 14 هم گذاشتم، سوالات رو مجبورم به تناسب توضیح شما عوض کنم جاش رو، این رو پاسخ دادن. شما فرمودید که چرا یک مرد در مقابل دو زن باید قرار بگیره، چرا ارزش رأی و نظر یک مرد معادل دو برابر یک زنه. سروش در اینجا در واقع نظر خودش رو بیان میکنه و میگوید که همه قوانین قابل تغییر هستند، قوانین بسیاری هست که در قرآن هست و این قوانین به تناسب زمان ما باید تغییر پیدا کنه. من فکر میکنم پاسخ شما رو داره میده. با هم نگاه میکنیم، برمیگردیم و نظر شما رو میخوام. خیر و میمنتی در اون نیست. سوال بعدی این است که شما به عنوان روشنفکر دینی به احکام قرآن چگونه نظر میکنید؟ ببینید احکام قرآن هم مثل سایر احکام فرق نمی کنه که این احکام در قرآن نوشته شده باشه یا نوشته نشده باشه. اصلا ماهیت قانون این است که موقت، حالا هر جا باشه، میخواد تو قرآن باشه میخواد تو غیر قرآن باشه. عادتا
دوستی که این رو سوال کردن نظر مثلا به حکم ارث زنان دارن، نظر به بریدن دست دارن، نظر به پاره ای از این احکام دینی دارن که در قرآن آمده که به نظر بعضیا اینا دیگه حتما ثابته. من یادم یه برنامه‌ای با بی بی سی داشتیم، اونجا من توضیح دادم، گفتم ببینید نماز جمعه در قرآن آمده و الان 85% 90% مسلمان‌ها یعنی اهل سنت اینا نماز جمعه رو واجب می‌دونن، همیشه هم واجب می‌دونستن و اجرا می‌کردن. 10% مسلمان‌ها که شیعیان باشن علارغم اینکه این حکم در قرآن هم اومده این رو تعطیل کردن، گفتن یه شرایطی داره که اون شرایط برقرار نیست، لذا هیچ این حکم تعطیل. همین الان هم که در ایران نماز جمعه میخونن اونو واجب تخییری میدونن، میگن مخیرید، شما میتونید بخونید میتونید نخونید، واجب قطعی نمیدوننش. و این قصه 1200 ساله از وقتی که شیعیان فقه خودشون رو بنا گذاشتن این رو توش نوشتن، یک حکم قرآنی رو راحت تعطیل کردن و به این اعتبار که یک شرایطی برای اجرای این حکم باید باشه که اون شرایط نیست، از نظر اونا شرطش هم حضور امام معصوم. خب اگر یه حکم قرآنی رو اینطوری میشه تعطیل کرد چرا این یکی باشه؟ خب بقیه احکام هم میتونه همینجوری باشه دیگه. اینی که یه حکمی توی قرآن نوشته شده پس ازلن و ابدن ثابته، این یک تصور نادرستی است. خیلی از این حکم‌ها رو شما میتونید اثبات کنید که باید یه شرایطی داشته باشن تا اجرا بشن، وقتی اون شرایط نبود خب اجرا نمیشه دیگه. لذا من این که پرسیدید که تو نگاهت به احکام قرآنی چیه، نگاه من به احکام قرآنی این است که احکام قرآنی البته مادامی که آدم قبول داشته باشه که برای این زمان هم هست خب اجرا میکنه، یک مسلمان به هر حال اون رو فریضه میدونه برای خودش. اما همه حرف این است که برای حالا هم هست یا نه، اون وقت اینا تحلیل لازم داره. اگر یک حکم قرآنی که نماز جمعه است با یه تحلیلی با پدید آوردن و برشمردن شرایطی میتواند تغییر کنه، در بقیهش هم این قصه میتواند جاری باشه، البته هر جا باید با حجت همراه باشه. بله، ملاحظه فرمودید نکته رو جناب مشیری، یعنی ایشون داره میگه که قوانین قرآن هم قابل تغییره، آیا این مغالطه است؟ من فکر میکنم بیانش خیلی صریح و روشنه. نه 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 نه، ببینید آخر اگر ما بگوییم که خب این احکام قرآن بوده اینها رو میشه باید تعطیل کرد، پس چه ضرورتی اساسا داره که ما بحث رو مطرح کنیم؟ نظر ایشان قابل اجرا نیست در زمینه دین. اگه شما حرکت بکنید چگونه میتوانید احکام قرآن رو بگوید این را نمیشود اون را نمیشود؟ اصلا چنین چیزی میسر نیست. یعنی میخوام خدمت شما این رو عرض کنم که مشکل مهم، حالا اگه صحبت از این آقای عرض کنم که اقبال شد عرض میکنم اونجا که اینا مشکلشان چه بوده، مشکل این هست که در زمینه قانونگذاری کشورهای اسلامی به آزادی نرسیدن. یکی از عللش هم این هست که این قوانین لا یتغیر و لا یتبدل از آسمان ها آمده و اساسا قانونگذاری جعل قانون هست. شما اگه نگاه کنید به یادداشت ها و نوشته های مشروع خواهان در روزگار مشروطه، اصلا سخن بر سر که ما حق قانونگذاری نداریم، ما نمیتوانیم به این ترکیب دست بزنیم. اگه قرار باشد که ما اینها رو تغییر بدهیم که اساسا این سخن پیش میاد که باز همه‌شو بذاریم کنار، که باز میشه باز همون داستان سکولاریسم میشه، ما چه زحمتی داریم که بگیم که آقا این قسمت شما میتوانیم. من فکر نمی‌کنم ارتدوکسی اسلامی قبول بکند آخوندهای قوم که این آقای سروش گفته است که مثلا در این موضوع حالا این قانون رو زیر پا ابطال بکنیم. فرض بر این است که در زمینه دین این یک جعبه است از سوی خداوند آمده و قوانین خداوندی است و قابل تغییر نیستن. ما نمیتوانیم یه بخششو عرض کنم باطل بکنیم. برای چی حالا یه بخششو باطل کنیم که چه بکنیم؟ بهتر این نیست که این دین رو به قلب‌های مردم، به دل‌های مردم در حدود در واقع حیطه خصوصی افراد بگذاریم و قانون مدرن ما وضع بکنیم، نه اینکه مش قانون عقب افتاده رو بیاوریم و بخوایم حالا در این دست ببریم در اون دست ببریم. مطلقاً و ابداً چنین نبوده در تاریخ اسلام. این سخن رو کسی حتی جرأت نکرده مطرح بکنه که در موضوع شهادت مثلا شهادت یک زن برابر شهادت یک مرد، اینم یک مغالطه است آقای فروزنده.
این یک بحث نظریست ایشون میکنه. اساسا در زمینه دین و حقوق، چون میدانید که سرچشمه این احکام کجاست، سرچشمه این احکام در واقع عرض کنم که کتاب خداست به قول خودشان و سیرت رسول الله، حدیث، این است که این مجموعه‌ای که ما فقه مینامیم و قرنها باعث بدبختی و عقب ماندگی شده و عقب ماندگی جهان اسلام هم از همین جا آمده و این که گسترش دموکراسی و قانونگذاری مشکل بوده، همین هست که قانونگذار ازل و ابد خداوند بود. این هم حرفاشه. ما نمیتوانیم حرفا رو بزنیم و بگویم این رو میشود اون رو نمیشود، اصلا چنین چیزی میسر نیست آقای فروز، مگر اینکه کل قضیه احکام دین رو در واقع شریعت رو ما کنار بگذاریم. خب بعد اون میشود دیگه، میشود سکولاریسم دیگه. و چه ما چه زحمتی داریم که نکته ها بیرون بکشیم و بگویم که این رو میشود ندیده گرفت اون رو میشود ندیده گرفت، اصلا چنین چیزی میسر نیست. باز این مخلوط کردن مباحث در واقع امروزین هست در موضوع قانونگذاری و قضایای دینی. باید این رو یکسره رها کرد، قوانینش رو باید یکسره رها کرد و همونطور که اروپا توانسته این کار انجام بده و در آمریکا و اینها این مطالب رو به مردم رها کرد، اما قوانین باید به اقتضای زمان متناسب با وضعیت فرهنگی و مردم کشور و اون فرهنگ به طور کل عرض میکنم، قوانین مدرن و جدید متناسب با اون نیازها قانون به طور روزمره داره در واقع تدوین میشه. بعض قوانین کهن هم که داره در واقع کنار گذاشته میشه، اما در حیطه دین ما نمیتونیم چنین کاری رو انجام بدهیم. و من گمان نمی کنم که ملاهای قوم اون آیات بزرگ که اونجا نشستن موافقت بکنن که یک زن در موضوع ارث، در موضوع شهادت، در موضوع اختیار اینها برابر مرد باشه. ما ده ها قانون دیگر هم باز بستگی به همین داستان نسب بودن زن در مقابل مرد داره که بس مونم باید کنار بگذاریم. اصلا این سخن معل فارغه آقای مشیری جانم. آقای دکتر سروش ملاهای قوم رو نمایندگی نمی کنه. بنابراین من با شما کاملا هم عقیدم. ملاهای قوم به نظر من همونقدر که شما کافرید و محدور الدم و بنده، به همون اندازه امروز آقای سروش هم محدور الدمه. بله. صحبتی که در مورد قرآن میکنه در حد شرکه تا اونجایی که من میتونم بفهمم. بله همینجوره. و حکمش مرگه. یعنی سروش به هم در همون قسمتی قرار میگیره که جناب عالی و بنده و ده ها آدم دیگه قرار داریم. تکلیفمون روشن. اما سروش یه کار دیگه میکنه. چرا شما این رو میفرمایید مغالطه؟ سروش داره اون ابدیت و ازلیت و لایتغیر بودن احکام قرآن رو به عنوان یک روشنفکر دینی زیر سوال میبره و در واقع قرآن رو داره زیر سوال میبره. آیا این مغالطه است یا میشود به عنوان یک نظری که ما رو یک قدم به طرف سکولاریسم نزدیک میکنه؟ اینو نمیشه انکار کرد که نظرات سروش ما رو آقای فروزنده ببینید، میگن ناصرالدین شاه از توپ میترسید، بعد رفت دم گوش توپچی گفت میتوانی توپ رو در کنی اما یواشتر. آقا این که دیگه داستان، این داستان انقدر زحمت نداره. ایشان به جای این که میشود این قانون رو ندیگه اون شود اون قانون رو، که بخوایم آرام آرام، این داستان قانونگذاری داستان آرام آرام نیست. ایشان میتواند بگوید که آقا این قوانین قدیم هستن، متناسب با وضعیت یک جامعه بوده است در 1400-500 سال پیش و ما بایستی برای کشورمان، برای جامعه امروزین، قانون امروزین بایستی تدوین کرد. این که حالا یک ذره ما بخوایم وارد این قضیه بشویم، این باز سبب گیجی می شود. آخه این داستانی است که ما یک تجربه دراز مدت پشتش داریم. ما به قول معروف گاری رو دوباره اختراع نبایستی بکنیم. در اروپا همین داستان ها شد. در واقع قوانین الهی بود. همین کارهای عقب افتاده در واقع ارتجاعی رو انجام می دادن. تا آدم های بزرگ قانونگذار آمدن و قوانین رو مبتنی بر انسان جدا شده از در واقع اولوالامر برای انسان بنیاد کردن. این است که ما حالا یه تیکر اینجا در بیاریم. خب از نظر شما رو من میپذیرم. شما دارید میفرمایید که اینها میخوان آرام آرام، همین داستان اصلاح طلبیست دیگه، در واقع برمیگردید به همون تیپ که آرام آرام بخوایم که در این کار دست ببریم. آقا این مملکت دوچار بیچارگی و گرفتاری همین قوانین همین الهی بود
تا زمانی که بعد از مشروطه است آدمای بزرگی مثل کسروی و عرض کنم علا اومدن در زمان رضا شاه دادگستری رو اصلاح کردن، یک چیزک هایی در دست اینها باقی گذاشتن، اما عمده مطالب رو از دست آخوندها بیرون کردن و قوانین مدرن گذاشتن. حالا ایشون آمده بعد از همه تجارب ایرانی باز ما بیایم و بگوییم که حالا این رو میتوانیم نقض بکنیم یا اون رو میتوانیم نقض نکنیم. از این نظر است که من درز بکنم مغالطه است. سپاسگزارم. بینندگان عزیز اجازه بدید به قسمت‌های دیگری از صحبت‌های آقای سروش با هم نگاه کنیم، برگردیم و برنامه رو با جناب بهرام مشیری ادامه بدیم. بعد این است که بدیهی است اونها نه تنها از در براندازی دین در نیامدند، بلکه به خاطر اصلاح اون پا به میدان گذاشتند. دلایلی هم برای این کار داشتند. اولا دین برانداختنی نیست، این یه آب در هاون کوبیدن است که انسان گمان کند که میتواند این ادیان پا گرفته‌ای که در خاک تاریخ این چنین محکم نشستن اینها رو براندازد. دوران رنسانس و دوران انلایتنمنت، روشنگری بعد از آن، سخت ترین دورانی بود که بر دین مسیحیت رفت. اسلام چنین تجربه‌ای رو نداشته تا کنون، یهودیت نداشته. سخت ترین دوران برای مسیحیت 2300 سال روشنگری و رنسانس بود. بزرگترین حمله ها و ضربه ها به این دیانت شد و بزرگترین فیلسوفان و عالمان در مغرب زمین برخاستند و هر کدام از سوی لگدی روانه کردند. این البته به نفع دیانت بود، همچنان که به نفع علم بود. یک علم متکبر با دین متکبر در افتاد، علمی که گمان میکرد که همه جهان رو میتونه تحت تسخیر خودش بگیره و همه چیز رو تبیین بکنه، دینی هم که کمابیش همین ادعا رو داشت. اینا با هم در افتادن، سرهاشون به هم خورد و سرهای هر دو شکست و این شکستگی ارزد به صد هزار درست. این شکستگی بهتر از اون سلامت پیش از شکستگی بود. هر دو متواضع شدن. ما امروز در مغرب زمین یک دین متواضع داریم و یک علم متواضع داریم. دوستانی از ما که با تاریخ دین آشنا، تاریخ علم آشنایی دارند، خوب میدانند که من چه عرض میکنم، که علم قرن 16 هم چه بود، قرن 17 هم چه بود و علم قرن 20 و 21 چیز. فیلسوفان علم در باب علم امروز چه میگویند و قرن قبل چه میگفتند و چه میاندیشیدند. همچنین از کلیسا که کلیسای متکبر، مغرور و قائل به حقانیت مطلق خیشتن و قائل به اینکه حق تصرف در نفوس مردم و اموال و اعراضشون رو داره، این هم وقتی که با علم روبرو شد، او هم مجبور شد که پاش رو از گلیم خودش درازتر نکنه و متواضع تر باشه و حد و حدود خودش رو خوب بشناسه. این برکت بود، این نیکو بود، هم برای علم و هم برای دین. به همین سبب هم با این تواضعی که دین پیشه کرد و این شیوه تازه‌ای رو که در پیش گرفت، چراغ کلیساها روشن ماند و دین توانست که بقای خود رو حفظ بکند و در دایره و محدوده معینی زنده بماند و محترم بماند. این اتفاقی بود که در مغرب زمین افتاد. ما البته در عالم اسلام چنین حمله ها و جهش ها و ضربه های نسبت به اسلام، اونم از ناحیه علم یا فلسفه، تجربه نکرده ایم، اتفاق نیفتاده است و به همین سبب هم هنوز هم ما گاهی با یک دین مقرور، من نامش رو میذارم دین ماکسیمالیست، دین حد اکثر اندیش، روبرو هستیم که معتقد است همه عرصه های زندگی آدمی رو میتواند فرا بگیرد، همه جا حکم صادر کند، برای علوم انسانی هم حرف دارد که بزند، در اقتصاد هم، در تجارت خارجی هم و در همه شؤون و امور حیاتی. چنین چیزی البته میتواند رفته رفته در جای خودش بنشیند. اولین کسانی که این رو تشخیص دادن روشنفکران دینی بودند. روشنفکران دینی از درون سنت دینی بانگ برداشتند که این درک از دین، این بینش از دین، نه به دین وفا میکند نه به دنیای مردم وفا میکند و به همین سبب در مبارزات خودشون و در کارنامه سیاسیشون این نکته رو به نیکی ثبت کردن. خدا رحمت کند مرحوم آقای بازرگان رو که در سالهای پایانی عمر خودشون به این نکته خیلی مهم رسیدن که
بعثت، بعثت انبیا، هدف از بعثت انبیا فقط آخرت بود و عمده ترین کاری که دین می کند این است که ما رو برای زندگی اخروی آماده می کند. یاران ایشون، یاران نزدیک ایشان می دانید که بر ایشان خورده گرفتند، نوشته های زیادی رو فراهم آوردند و انتقاد کردند که شما حرف یک عمر خودت رو داری پس می گیری و چیزی میگویی که قلم بطلان بر تمام تجربه های سیاسی پیشین شما میکشد و همه ما رو، همه نهضت آزادی رو، همه پیروان شما رو با سوال های کمرشکن و مردفکن روبرو میکند. ایشان البته مقاومت کرد. من یادمه که اون سخنرانی ایشان رو که برای تعدادی از افراد و دوستان ایشان فرستاده بودن برای بنده حقیر هم فرستادن، من بدون لحظه معطلی و تردید دو سطر نوشتم و گفتم من به طور کامل موضع ایشان رو تأیید می کنم و 100% این همون جاییست که تفکر دینی ما رو باید به آن برساند. و حالا اینجا به شما عرض می کنم که اگر این نکته بود که در پایان عمر بر مرحوم بازرگان آشکار شد و ایشان با دلیلی تمام اون رو بیان کرد و خود رو معرض انتقادات و خردگیری های دوستان و دشمنان قرار داد، نکته ایست که اگر شما به سابقه این امر در سنت اسلامی و نزد متکلمان اسلامی هم نظر کنید اون رو میبینید. فخر رازی در نوشته های خودش، یک متکلم ایرانی مال قرن هفتم ششم به هفتم، ببینید جناب مشیری، در اینجا به نقل قول در واقع از استنباط آخر عمر مهندس مهدی بازرگان، آقای سروش میگوید که دین برای آخرت آمده است و آدمی مثل بازرگان داره این حرف رو میزنه، یعنی از تمشیت امور این جهانی توسط دین کاملا برگشته و معتقد است که فقط آخرت کار بزرگان دینه بهش بپردازد. نظرتون رو بفرمید. بله، ببینید چند مطلب اینجا هست که آقای سروش بعض حقایق در سخن ایشون هست، اما ایشان با عبارات سعی می کند که کار رو اندکی ملایم بکند و در واقع، حالا من نمیگم، در واقع مالکشی. ببینید از سخن ایشان جا شروع شده، میگوید دین متکبر با علم متکبر روبرو شد، خوردن به هم دیگر، اینها عرض کنم که خاضع شدن، این بر جای خودش نشست و اون بر جای خودش. نه، در حقی چنین نبوده. این دین متکبر اجازه به علم نمیداد. آقا عقب نشوندن، شکست دادن، بیچاره شد دین، آبروی دین رفت، حیثیت دین رفت، عقب نشست. نه اینکه اینا به اختیار به هم خوردن و خاضع شدن. این مطلب هست. یعنی میخوام اینو عرض کنم که در طول این قرون سیاه وسطا 6000 دانشمند رو اینها سوزاندن، دیگه نتوانستن جلو این جریان روشنفکری رو بگیرن، مجبورشون کردن که خاضع بشوند و بروند در همین نمیدانم روم اونجا بنشینند و به امور مردم دخالت نکنند. چیزی نداشت که خاضع نشود، مجبور شد خاضع شود. هر اروپایی به آسمان نگاه میکرد گمان میکرد که این زمین مرکز جهان هستی است و این خورشید به دورش میچرخه. و بعد که کپلر آمد، به این دلیل گالیله در واقع قهرمان روشنفکری است و کپلر که بزرگترین دروغ دین رو که ملموس بود و مردم میدیدن به اثبات رساند. بنابراین مردم به دیدنش افتادن و هزاران کوشش شده، اون همه نشریات علمی که بزرگان آلمان و فرانسه و انگلیس چاپ کردن در اختیار جامعه میذاشتن با هزینه خودشون که جامعه تفکرش علمی بشه، این به زور عقب نشست. دین هرگز عقب نمینشینه، به زور عقب نشست. فقیر بود، بیچاره بود دین، در دست دین هیچ نبود. در تمام این دوران هایی که در دست دین بود هیچ کار نکرده بود، به اندازه قرص آسپرین باید به درد مردم نخورده بود. به زور عقب نشست، از فقر و بیچارگی شکست خورد، عقب نشست. این مطلب. و این که میگوید که علم متکبر، هرگز طبیعت علم متکبر نیست. ایشون رو من حواله میدم که البته ایشون خودشان میگوید فیلسوف است، کتابا رو خوانده، اما در خواص علم آن است که علم مطلقاً علم ادعا ندارد، مطلقاً علم در معرفت رو نمیبنده، مطلقاً علم هیچ گونه کبری نداره، مطلقاً علم نمیگوید این سخن آخر است،
این است که اینا جز مغالطاته. حالا ایشون من میدونم موضوعشون چیه، حالا اشاره به پوپر میکنن و هایزنبرگ که آمدن گفتن آقا در هر چیزی قطعیت نیست، اما این به اون معنی نیست که قطعیت واقعا نیست. اینم یه بحث علمی است، یعنی ما در هر جای جهان که اسید سولفوریک رو روی آهن بریزیم عزیزان، این سولفات آهن ایجاد میکند و هیدروژن، کاملا قطعیت داره. اون یک نگاه فلسفی است که آقای هایزنبرگ کرده و کارل پوپر کرده. اینها یه داستان هست، این که میگوید که هیچ چیز خالص پیدا نشود، اینم باز اشاره به حرف پوپر که یه داستانی است. اما علم قطعیت داره، در واقع قطعیتی دارد، نه اینکه نداشته باشد. این یکی. دوم اینکه آقای بازرگان بعد از اینکه مردم رو به چاه انداخت، این مرد در حال مردن حرفی که زده این است که آقا این دین به درد زندگی نمیخورد، حرفش این بوده، وگرنه به لحاظ تاریخی مغالطه کرده بازرگان. چون اگر ما انبیا رو بشناسیم، این انبیا همه یهودی بودن، آقای فروزنده انبیا همه یهودی بودن، مسیح هم یهودی بوده، ما یه عرب داریم و این یهودیان البته در آیین مسیح آخرت هست، اما شما از ابراهیم بگیرید تا داوود و غیره، این 120 چند هزار که دروغ است البته، هیچ کدام معتقد به آخرت نبودن. اساسا شما در تورات آخرت ندارید. یهود که بنیانگذار همه این دردسرها بوده و این دین و این بند و بساط، هرگز معتقد به آخرت نیست و نبوده، نه بهشتی در یهود هم نه جهنم. بنابراین بازرگان بیچاره، من به یاد دارم این مرد دینی که وقتی که ملیون رو بعد از 28 مرداد که منحوس‌ترین وقایع تاریخ مملکت بوده و خطبه انقلاب 57 در 28 مرداد خوانده شده، یعنی مقدمش براءت استقلالش اونجا بوده، اینها اومدن ملیون فرار کردن، ملیون از صحنه بیرون کردن، از اون دکتر معظمی بگیرید تا بازرگان و اینا رفتن کاسب شد، اومدن لوله کشی تهران رو دادن به این آقای بازرگان. این آقای بازرگان مهندس فرانسه رفته، ترمودینامیکس خونده بود، آمد لوله کشی بکنه، استفتا کرده که لوله کشی حلال است یا حرام است، آفتابه میبرده با خودش، آمده اصول ریاضیات ترمودینامیک با قرآن، یک همچه آدم گمراهی بوده این مرحوم که بسیار آدم شریف و بزرگواری هم بوده. و وقتی که اعلام شد که ایشان نخست وزیر باشن، بنده زنده نگاه میکردم، زنده ثانیه به ثانیه این مراتب انقلاب، آمد با آیات قرآن شروع کرد، گفت این حرف مهدی بازرگان است، یک مش عربی بافت و با گفت ما آمده ایم تا قرآن رو در همه ابعاد زندگی شما فرو کنیم. این نخست وزیر شاگرد دکتر مصدق که حالا آمده نخست وزیر شد، بعد که کتک خورد و تحقیر شد و جنایات آخوندها و حقیقت دین رو دید، آخر عمر این رو گفته. بهتر بود آقا چیز دیگری میگفت به جای این، چون این مغالطه تاریخی داره که همه انبیا آمدن برای آخرت، خود این مردم رو داره گمراه میکنه. کدوم آخرت؟ اون که یهود بوده و بنیانگذار دین بوده و همه این قضایا در واقع مأخوذ و گرفته شده از تورات هست. شما در تورات و اصلا واجد بهشت و جهنم نداره که برای آخرت تربیت میکردن. ایشون بیچاره خسته شده بود، خمینی رو دید، خونریزی ها رو دید، جنایات این ملایان رو دید، تازه آخر عمر دوریالی این مرد محترم افتاده به قول عوام الناس که آقا این دین به درد نمیخوره، به درد آدم نمیخوره، به درد جامعه نمیخوره، گفته که این دین برای آخرت آمده. این هم خودش اینو گمراهی، باز به چاه انداختن مردم به امید آخرت. کدوم آخرت؟ کی موسی حرف آخرت زد و ابراهیم و این توراتی که مهمترین کتابهای دینی و باستانی ترین هستین؟ به خاطر اینم مغالطه است آقای فروزنده. آقای بازرگان میباسی میامد به جای این حرف که میگوید من هم موافقت کردم، خب شاهکاری نکرده ایشون، آقا یک چیز امر بدیهی رو میگه، میگه آقا این حکومت دین به درد نمیخورد، آقا با دین نمیشود حکومت کرد. اگه این رو میگفت از این جهان میرفت، به نظر من از دید مردم و تاریخ رستگارتر بود تا باز یه چیز دینی بگوید، باز یه چیز دینی بگوید. این است که این رو هم من به عنوان یک مغالطه تاریخی و خطای تاریخی به حساب میارم که ما بگوییم که انبیا آمدن. کدوم انبیا؟ آقا آدم عالم که اینجوری حرف نمیزنه. یعنی چه انبیا؟ آقا انبیا رو برای ما تعریف کنیم، ما این ترما رو باید تعریف کنیم. کیو خدا فرستاد؟ اصلا چنین چیزی میسر نیست، اصلا چنین چیزی غیر ممکنه. آقای سروش میدونه که غیر ممکن غیر ممکنه، یعنی حتی آخوندهای فیضیه هم که میرون در فیضیه به اینها یاد میدن که آقا امر غیر ممکن غیر ممکنه، یعنی اقیانوس اطلس رو نمیشه در یک فنجان چای ریخت، غیر ممکن غیر ممکن. این داستان انبیا هم این که میگوید که ما نداشتیم، داشتیم تو سرش زدیم،
رازی بزرگترین ناقد دین در تاریخ انسان رازیه. رازی از ولتر خیلی بالاتره. همونجا میگوید که آقا تنها مرشد و تنها دلیل راه برای ما خرده، نه انبیا. میگوید اصلا انبیا دروغگو هستن، اصلا چنین چیزی میسر نیست. این خلاف عدالت خداوندی است که یک نفر رو بر بکشه بگه تون فرستاده منی، تو حرفای تو رو مردم گوش بکنن. بنابراین بازرگان که خدا رحمت کند او را، بسیار بسیار مرد شریفی بود، انسان بسیار بزرگواری بود. من از ایشون همواره در واقع به بزرگی یاد کردم، اما به گمان من سفاهت داشت در کار سیاست. همون اشتباهی که اون اقبال لاهوری کرد که مردم رو به این چاه پاکستان انداخت و علی شریعتی کرد، اشتباه دینی بوده دیگه، بیچاره دینی بوده. سپاسگزارم جناب مشیر. قدری وسط‌تر قرار بگیرید. من و اتاق فرمان به طور دائم نگران به اصطلاح زمانی که آقای فرزاد، زمانی که صدای منو میشنوید کافی است. نه، ما به هر حال تصویر شما و انعکاسات عضلانی صورت شما رو هم میخوایم که بینندگان داشته باشن. عضلات هم ببینید. الان خوب بالا نمیدونم بالا به من چیز الان خارج چدید هستن دیگه به کل. الان خوبه. آقای مشیری من به شما قول میدم تکون نخوره. سپاسگزارم، ولی من میدونم شما دست خودتون نیست، این قولتون رو بهش وفا نمیکنید. صحبت دین که میشه بعد این مطالب متوجه هستم که آدم رو از زمین بلند میکنه این داستان. از بس ما پنج کشیدیم از این داستان. حالا من فکر میکنم که با پخش این قسمت شما فقط سعی کنید که لپتاپتون رو یه وقت مشتی بهش نزنید. اجازه فرمایید که با هم نگاه کنیم به قسمت دیگری از سخنرانی جناب عبدالکریم سروش. این نکته اول، بیایم پایین تر از مرحوم اقبال و برسیم به شریعتی فی المثل. مرحوم شریعتی به نظر من مهمترین کاری که کرد وارد کردن عنصر تاریخیت در فهم تاریخ دینی بود. و شریعتی خیلی کارا کرد، حالا وارد شریعتی شناسی که نمیتونیم بشیم، اما به گمان من دینداران و فیلسوفان دین متکلم اینا با تاریخ اصلا چندان میانه خوشی ندارن، و مخصوصا وقتی نوبت به شخصیت‌های بزرگ دینی میرسه نمیخوان اینا رو تاریخی ببینن، متاهیستوریک میبینن، فراتاریخی میبینن، مثل اینکه از غیب میان و بعدم به غیب بر میگردن. یه چند لحظه ای مثل یه هواپیمایی که میاد و مینشیند و یه دو روز سه روز اینجاست و بعد دوباره هم پرواز میکنه میره. نه کسی قبلش رو میدونه، نه کسی بعدش رو میدونه، و با همون دو سه روزه هم که اونها رو میبینن بازم همون با مقولات متاهیستوریکال زندگی اونها رو تفسیر میکنن. شریعتی اولین کس نبود، ولی در میان ما شاید مؤثرترین کس بود که این دیدگاه رو جا انداخت و به دیگران آموخت که پیامبر رو، پیشوایان دین رو، هر که هست باید اونها رو در بستر تاریخی دید، اونها رو باید آدمیانی دید مثل آدمیان دیگر، که همون قدر که دیگران اسیر حوادث میشن و زندگیشون پاسخ به حوادث روزگارشونه، باید همونطوری اونها رو مشاهده و ملاحظه کرد. فرق است بین اینکه شما بگویید که اون چه من میکنم و میگویم دائما از یه جای دیگری به من الهام میشه، یا اینکه خود من مواجهه با حوادث میکنم، فکر میکنم، واکنش نشان میدهم و بر حسب مورد و مصلحت واکنش خودم رو عوض میکنم الی آخر. گاهی هم پیروز میشم، گاهی هم شکست میخورم. این دومی است که پیشوایان دین رو با آدمیان، با پیروانشون آشتی میده، یکی میکنه، اونها رو در یک سطح مینشانه، داد و ستد میان اونها رو ممکن میکنه. در حالی که وقتی که کسانی آسمانی باشند که دست ما به دامان اونها نرسد، چندان با زندگی واقعی و عرفی ما ارتباطی برقرار نمی کنند. شریعتی درسته که یک بینش سلکتیو گزینشی از تاریخ داشت، از تاریخ اسلام داشت، در میان همه ائمه شیعه فقط امام حسین رو مدل امامت کرده بود، در حالی که غیر از امام حسین هیچ امام دیگری نه قیام کرد، نه شورش کرد، نه هیچی، بلکه بعضی هم صلح کردند. امام رضا که ولایت عهدی مأمون رو پذیرفت، اما اینکه مدل امامت امام حسین و شهادت باشه، این کار شریعتی بود و این البته فراتر از گلیم تاریخ پاشو دراز کرده بود. اما اینکه امام حسین رو زمینی کرد و تاریخی کرد و از اون عرصه متاهیستوریک بیرون آورد، البته این کار نیکویی بود و در این امور باید او رو دنبال روی کرد و درس از او گرفت.
جاهایی دارد که به گمان من جای انتقاد داره. جناب مشیری، شنیدید صحبت‌های آقای دکتر سروش رو در مورد علی شریعتی، نظرتون رو بفرمایید. بله آقای فروزنده، درد به قدری زیاد هست که واقعا من این زبان فارسی رو عاجز میبینم در خیانتی که علی شریعتی به این مملکت کرد. ببینید کاملا اشتباه میکنه سروش. به هیچ وجه من الوجود علی شریعتی نگاه درستی به تاریخ نداشت، چون تاریخدان هم نبود، ایشون نه جامعه شناس بود نه تاریخدان، برداشت‌های مغرضانه و شگفت‌انگیز از تاریخ داشت. بهشون اشتباه میکنه. کتابی دارد به این قدر علی اسطوره، نمیدونم چی فراتر اسطوره در قالب فلان، یعنی در واقع حسین و علی و ابوذر و فاطمه و اینها رو به اسطوره تبدیل کرد، اتفاقا از صحنه تاریخ اینها رو بیشتر بالا برد. من تعجب میکنم از آقای سروش چنین فرمایشی میفرماید. علی شریعتی برداشت‌های غلط و کج و معوج و دروغین از حسین، از علی، از ابوذر و دیگران داشت و اون کسی است که فیلسوفان بزرگ الاغ و خر خطاب میکنه، میریزه به پای ابوذر که با کله خر زده به سر، نمیدونم چی. مهمترین فضیلت ابوذر این بوده که با کله خر، استخوان خر زده به سر فلان، گفته تو راست نمیگی، محمد راست میگه. مثلا میگم این است که واقعا علی شریعتی یک موجود خطرناک و گمراه بود، مرتجع و فاشیست بود. و من از شما هموطن گرامی خواهش میکنم به این قطعه ای که ما انتخاب کردیم، یعنی در یوتیوب پیدا کردم، توجه کنید. لب به لباب اندیشه های وحشتناک شریعتی که در واقع، یعنی به قولی که دوستان، یعنی چری سازی میخواد بکنه، میخواد که تروریست به وجود بیاره، انسانها رو و جامعه رو گاو و گوسفند خطاب میکنه که بایستی امام خودش رو پیدا کنه و زندگی ماندن نیست، رفتن است، یعنی که خود رو فدا کنید. و من تعجب میکنم از اون ساواک خرف که گمان میکردن این آقا داره به اونا کمک میکنه. ببینید این چه زرنگی بود، چه کلاهی به سر اونا گذاشته بود. خواهش میکنم من از شما، شما نگاه کنید همه تاریخ جهان رو علی شریعتی به پای آدمهای درجه سه اسلام ریخته. شما بخونید فاطمه فاطمه است، آقا فاطمه فاطمه هم شد هر، یا ابوذر غفاری، و بعد نفی تفکر عقلی میکنه، فیلسوفان رو تحقیر میکنه، زرتشت رو تحقیر میکنه، تاریخ ایران رو اساسا تحقیر میکنه، تاریخ ایران رو. شما نگاه کنید حرفاش در باب زرتشت، حرفاش در باب کوروش، همه اینها هست، اینا داکیومنت، اینا هست، چاپ شده. چگونه توانسته این شخصیت رو تاریخی بکنه؟ اینها رو از اینجا بیرون کشید با زبان آوری و مغالطات شگفت‌انگیز بر همه جهان برتری داد. کجا آقای شریعتی این شخصیت رو تاریخی کرد؟ شخصیت تاریخی حسین که معلومه. و من میخوام به شما این رو عرض کنم که به خدمت آقای سروش که در همه ادیان جهان که ما میشناسیم، از هندویزم، بودیزم، کنفیوشنیزم، نمیدونم مسیحیت، اسلام تنها دینی است که لحظه به لحظه تاریخش معلومه. یعنی برای اعراب این حضرت محمد به قدر مهم بود که توف که به زمین میانداخت میلیسیدن، لحظه به لحظه کارهاش هست، لحظه به لحظه اعمال و رفتارش هست. اعمال علی لحظه به لحظه توسط شاهدان عینی گزارش شده، اعمال حسین کجای این آقا؟ این تاریخی بود، ایشون علی شریعتی حسین رو از تاریخ کشید بیرون، مدل و نمونه کرد و ابعاد در واقع اسطوره‌ای به او داد، نه اینکه اینا اسطوره‌ای بودن تاریخشون کرد. خیلی من تعجب میکنم. اگر که شما مرحمت بفرمایید و من از هموطنان گرامی و بزرگوار استدعا میکنم به حرفهای شریعتی گوش کنید، به جامعه چگونه نگاه میکنه و جامعه ایدئال او چه چیزیست. و من یک تحلیلی به حرفهای آقای شریعتی خواهم گذاشت. آقای فروزنده شما مرحمت بفرمایید و اون تیکر رو پخش کنید، چون ایشان از سه تن سخن گفته، علی شریعتی، مهدی بازرگان و اخبار لاهوری، که این هر سه مرتجع بودن و من ثابت میکنم که مرتجع بودن. لطفا پخش کنید، هموطنان گوش کنن بشناسن علی شریعتی. قبل از پخش اون، من چون میدونم این برنامه ضرب آهنگش بسیار تند هست، اولا من وظیفه دارم که از انجمن دانشجویان سبز دموکراسی خواه دانشگاه UCLA که با سخاوتمندی ویدیوی سخنرانی آقای عبدالکریم سروش رو به تلویزیون اندیشه رسوندن سپاسگزاری بکنم. بسیار متشکرم و همکاریهاشون رو ارج و قدر میگذارم. در این حال تذکری رو بدم که امروز
مصادف است با سالروز کودتای نوژه یا قیام نوژه که در اون 142 نفر از افسران رشید نیروی هوایی ایران مشارکت داشتند، بیشتر مشارکت داشتند، ولی 142 نفر از اونها در واقع اعدام شدند و کشور ما اون رو از دست داد. برنامه ویژه‌ای رو در رابطه با کودتای نوژه یا قیام نوژه خواهیم داشت. بله جناب مشیری. آقای فرزند گرامی، بله. شما در تلویزیون اندیشه هرگز به تفصیل ماجره کودتای 28 مرداد هم میفرمایید به همین وجه یا از اون میگذرید؟ جناب مشیری وسط دعوا شما نرخ تعیین نکنین. نه پرسیدم سر موقعش، سر موقعش بازرگان نیستم، نرخ تعیین نمی‌کنم. می‌خواستم بپرسم سر موقعش در شما خدمت دوست عزیز من اونجا نشستید و اونچنین با آب و تاب که درود بر در واقع شاهدای کودتای نوژه که می‌خواستیم برای مرکز. ولی شما به این مطلب مهم تاریخی، چون من ندیدم در لس آنجلس کسی به این واقعه که در واقع ام الوقایع در تاریخ سیاست امروز ایران بوده و 28 در واقع این کودتای 57 حاصل اون بوده اسمی، میخواستم ببینم شما این کارو میکنید یا نه. ببخشید نه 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 هیچ چیزی نیست، حتما این کارو بارها کردیم، باز هم میکنیم. متاسفانه شما به علت گرفتاریتون فرصت ندارید که همه برنامه ها رو نمیکنم. وقت نه، خیلی ممنونم. ببینید متشکرم از شما. رو ریفر میکنم، رجوع میدم به برنامه‌ای که با آقای دکتر محمد امینی و آقای محمد سهیمی داشتم در این رابطه و با خود شما هم گاهی اوقات با هم کلنجار رفتیم. اجازه فرمایید که با هم به حرفای شریعتی گوش کنیم و برگردیم. بسیار عالی. در اینجا دو مسئله مطرحه که من یک اشاره بون میکنم و در شب بعد به تفصیلش میپردازم که بی نهایت این حساسه. یعنی حساس این مسئله ایست که امروز از لحاظ رهبری سیاسی جامعه شناسی سیاسی مطرحه و اون اینه که برای جامعه رژیم سیاسی، رهبری اجتماعی و هدایت مردم و حکومت دو فلسفه، دو بینش بیشتر نداره. در همه شکل‌های مختلف رژیم‌ها، در همه اشکال مختلف زندگی سیاسی دو طرز فکر. اول اداره جامعه به بهترین وضع، دوم هدایت جامعه به بهترین وضع. این دو تا طرز فکر گرچه در وهله اول شبیه به همه یا اختلافش محسوس نیست، اما دو بینش متناقض با همه. یکی این جامعه انسانی را ما دارا یک حکومتی برایش داشته باشیم که حکومت افراد اون جامعه را به شکلی اداره کنه که افراد بپسندند، بخواهند آسایش کنند و برخورداری داشته باشند و آزادی مطلق داشته باشند یا آزادی نسبی هرچی بیشتر ممکن است داشته باشند، به طوری که افراد اون جامعه در اون نوع حکومت احساس آسایش، آزادی و سعادت بکنن. این بهترین نوع حکومت تلقی شده بود در طول تاریخ، اما امروز بالاخص در نیم قرن اخیر و مخصوصا در جامعه شناسی که مبتنی و متوجه به کشورهای آسیایی و افریقایی و ملت‌های عقب‌مانده است، این مسئله مورد تردید واقع شد، زیرا متوجه این شدن که مسئله اداره به بهترین شکل جامعه با اصل پیشرفت سریع جامعه منافات داره. یا باید اصل بهزیستی و آسایش مردم را انتخاب بکنیم و شعار اساسی حکومت باشه، یا نه اصل ترقی و تغییر و پیشرفت هر که بیشتر و سریعتر این جامعه را از وضعی که داره هدف خودمون قرار بدیم، در اینجا گاه منافات پیدا میکنه. چنانکه گاه شما کودکتون رو
به پرورشگاه میدین، به کودکستان میدین که او را به هر شکل که بهترین شکل میبیند عوضش کنه، به بهترین شکل و مرحله ارتقایش بده. طرز تفکر، طرز سلیقه، طرز زندگی، بینششه، عقیدهشه، روابطشه، اخلاقشه، به کلی به بهترین شکل دگرگون کنه. یا نه، کودکتون به باغ کودکان میدین. در اونجا باغ کودکان برای این نیست که کودک شما را تغییر بده، به بهترین شکل تربیت کنه، عوض کنه. نه، اون میخواد به بهترین شکل نگهداری کنه، یعنی از زمین خوردن، از ناراحت شدن، از مریض شدن، از دعوا کردن، امثال اینها جلوگیری بشه، به طوری که به بهترین شکل این چند ساعت را که کودک در باغ نگهداری اطفال هست بهش خوش بگذره. در اونجا مسئله تغییر و پیشرفت و ارتقاء کودک مطرح نیست. بهتر زیستن و آسوده احساس کردن و احساس سعادت و آرامش و آزادی کردن مطرح داره. این دو تا بینش بدون اینکه مطرح بشه در تاریخ، در اصطلاحات ناخودآگاهانه شاید مطرح شده. یکی سیاست که در شرق ما میگیم به اداره رهبری مردم، به حکومت، سیاست پیشه حکومت. در یونان که الان همون اصطلاح در اروپا هست و در همه متن‌ها هم تکرار میشه، پولیتیک. پولیتیک از کلمه پولیسه، پولیس به معنای شهره. بنابراین حکومت که کارش پولیتیک است، یعنی اداره این شهر به بهترین وضع از نوع کاری که شهرداری میکنه در یک شهر، حکومت میکنه در یک مملکت. شهردار یا دستگاه شهرداری در یک شهر هرگز متعهد نیستن که از لحاظ بینش مردم رو اصلاح کنن، نسل جوان خوبتر فکر کنه، نسل گذشته بهتر تربیت کنه، بچه هاره طرز تفکر مذهبیشون عالی بشه، بی مذهب بشن، با مذهب بشن، دینشون عرض کنن، دیندارتر بشن، خوب کار. اینا اصلا مطرح نیست در قلمرو مسئولیت سازمان شهرداری. این حرفا نیست. شهردار و شهرداری فقط و فقط تعهد خوش گذشتن و اداره آزاد و راحت مردم این شهر را بر دوش داره. بنابراین نوع کار شهرداری در کشور، کشورداری است، یعنی نگهداری جامعه و سالم نگه داشتنش و راحت و آسوده زندگی کردن افراد یک کشور. حکومت مسئولیتش اینه. اما در شهر به جای اداره مردم، سیاست به کار رفته که معنی اداره مردم نگهداری مردم نیست، بلکه بیشتر سیاست یا در اصطلاحات چوپانی به کار رفته و به معنای رهبری مردمه. یعنی حکومت کارش این است که این جامعه ره و این افراد ره از وضع روحی، اخلاقی و معنوی و اقتصادی و اجتماعی که الان دارند به وضع اجتماعی و روحی و اخلاقی و فکری که ندارند و باید داشته باشند منتقل کنه. بنابراین حکومت یا باید تعهد رهبری و تربیت مردم و جامعه را به بهترین شکل ممکن تعهد کنه که معلم مردمه و رهبر مردمه، یا نه مدیر جامعه و نگاهبان و حافظ جامعه. در اینجا کلمه امامت، اصطلاح امامت
کاملا روشن میکند و همچنین اصطلاح امت که از میان دو فکر ثبوت و تحرک، ثبوت در اون بینش اداره مردم به اون شکل آسوده و راحت و حسشون از خطر و بیماری و ضرر شکل آسوده و اصل دوم اصل پیشرفت و حسشون از خطر و تغییر دادن و اجتماعی آسوده و اصل دوم اصل پیشرفت و حسشون از خطر و بیماری و ضرر و حسشون از خطر و بیماری و ضرر نمیدونم به چه علتی دچار اشکال شد پخش بقیه این ویدیو کلیپ. برمیگردیم و در خدمت آقای مشیری هستیم. جناب مشیری، آیا درود بر شما. فکر میکنم بخشای مهمش رو هموطنان شنیدن. ببینید آقای فروزنده، من اینجا حالا نفرمایید که در میان دعوا علی شریعتی حاصل استبداد گذشته است. عزیزم ببینید، آدمی مثل بازرگان، من لازم میدونم این مطالب مهم و حیاتی رو به هموطنان عرض کنم. اگر فضای مملکت ما فضای روشنفکری بود، اگر که در واقع تضارب اندیشه ها و نقد و بررسی بود، اگر روزنامه ها آزاد بودن، نه علی شریعتی پیدا میشد، نه بازرگان اسلام پناه میشد و آل احمد. نه اجازه بده آقای مشیری، اجازه بدین در خدمتتونم. بله، حالا بگذاریم. نگذاریم وایسیم. ببینید، اگر فضای باز بود حتما اندیشه های روشن توسعه پیدا می کردن، ولی همیشه در جامعه شما یک ضریبی رو قرار بدید که هم توش در بازترین جامعه ها علی شریعتی باشه، بازرگان باشه و امثال هم. مگه در همین جامعه باز آمریکا از نوع این افراد نیستن؟ هستن. آقای فرزنده بله، ازتون استدعا میکنم مقادته قیاس مع الفارق نفرمایید. اجازه فرمایید حرف رو بزنم. خواهش میکنم. عرض من این بود که وقتی که همه درها برای مبارزه سیاسی و ابراز نظر عقاید سیاسی بسته شد، تنها ظرفیتی که باقی مان اسلام پناهی و مسجد پناهی بود که خود دولت هم پشتیبانش بود. بنابراین در یک محیطی که 4 تا روشنفکر بتوانن حرفای آقا رو نقد بکنن، این آقا به وجود نمیاد. در سخن دوم یقش رو میگیرن، آقا داریم با خود دارید دروغ میگی. علی شریعتی دروغ میگفت اینجا. ببینید چه میکرد. نخستین مغلطش مغلطه دروغ بود. مغلطه این که میگوید دو نوع فلسفه سیاسی است. مغلطه دومش دروغ دایکاتمی، به قول آمریکایی‌ها دایکاتمی، یعنی که من شما رو دعوت کنم منزل، میگم آقای فوزر تشریف بیارید منزل، بعد میگم آقا قرمه سبزی میخورید یا کتله. شما ممکنه فکر کنید آقا نه من کتله میخوام نه قرمه سبزی، چویس انتخاب سوم براتون نمیذارم. ایشون آمده میگوید که دو نوع فلسفه سیاسی هست در قدیم و جدید. دروغ میگفت، بی اطلاع بود. یکیش این هست که جامعه ره، به قول خودش جامعه ره شما مرفه نگه داری، یکیش هم هست که جامعه ره رهبری کنی. در واقع ایشون داشت یوتیلیتریانیزم، به قول یک شاگردان لاک، یه عده بودن اینا اهل یوتیلیتی بودن، اهل راه، میگفتن دولت خوب آن است که بهترین راحتی رو بیاره، که البته راسل دیگران خیلی ایراد داره. آمده میگوید که مردم گوسمند هستن، میگوید رهبر مثل چوپان، درست مثل که هیتلر داره صحبت میکنه. بنابراین مردم ره. بعد یک مغلطه سومش قیاس مع الفارقه. آمده یک جامعه عقلی با 30 میلیون نفر درش دانشمندان، بزرگواران، نویسندگان تبدیل کرده به کودکان ناقص عقل. میگوید که وقتی کودک ره میبرید به کودکستان، دو جور کودکستان هست، یعنی داره جامعه رو تحقیر میکنه وقتی با قیاس مع الفارق و زیان و زبان آوری داره گمراه میکنه. من همون زمانم که 16-17 سالم بود خندم میگرفت به حرفای این آقا، تعجب میکردم آدمای میان مایه و آدمای مبتدی می‌رفتن به حرفا گوش می‌کردن، چون هیچ فضای دیگری نبود، فقط همین فضا رو این آقا داشت. حالا میگوید که کودک ره که میبرید بر کودکستان دو جور عمل می‌کنید، یکی که بچه ره
اونجا بهش خوش بگذره، یکی که شخصیتشو بسازه، یکی که گوش میکنه که میگه آقا حرف آقا داره راست میگه، بعد میاد جامعه رو تبدیل میکنه به یه مش آدمای بیعقل که نیازمند امام هستن. و در تداوم این سخن داره میگوید که این جامعه بیعقل ره امام میبره و این زندگی ماندن نیست، رفتنه. در واقع داره خشونت رو عرض کردم که یعنی چریا کیا بودن، یعنی چری امپراتور عثمانی از خانواده مسیحی به جای مالیات بچه میگرفت، بچه پسر این رو میبردن، این بچه ره میبردن و تعلیمات اسلام عزیز میدادن. از 5 سالگی جنگ به این یاد میدادن تا 25 سالگی. 25 سال که میشد دیگه لشکری یعنیچری هر جا حاضر میشد همه رو شکست میداد، من جمله خود ما در جنگ چالدران یعنیچری ها بودن ما رو زدن. حالا ایشون داره میگه که جامعه بی عقل، شعور نداره، احتیاج به امام داره. و سمون بکمون امیون فهم لا یعقلون، اینا بنشینن تا امام اینا، یعنی درست این جمهوری اسلامی خمینی که میگفت شما امتین من امام دنبال من بیاین همه با هم، این آقا داره اینو تبلیغ میکنه. هیتلر هم جرأت نکرد در ابتدای فرایند همون فاشیسمی که مد نظرش بود از این حرفا بزنه، از طریق انتخابات اومد، رای گیری اومد، گرچه هیچ موقع رای اکثریت نیاورد، حتی رایشتگ رو گفت نگه دارید و بعد فاشیست راکم کرد. این دم و دستگاه لنین و استالین هم ابتدا به آقا اینا که 70 میلیون نمیدونم 40 میلیون آدم کشتن، اینا ابتدا به این منشویک‌ها آزادی خواهان سال 1906 بوده، آقا ما دموکراسی، این آقا اومده که مثلا روشن فکره، آمده داره جامعه رو به طور کل از طریق تفکر و تعقل و آزادی خواهی و سعادت دور میکنه، جستجوگر یک امامه که بیاد و این جامعه رو به دنبال خودش ببره و میگوید که زندگی ماندن نیست، زندگی رفتنه، رفتنش مهمه. یعنی شما شهید بشوید در راه امام، یعنی در واقع یکی از خطرناکترین اندیشه های این مرد که یک فاشیسم بسیار بسیار خطرناک بود که در روزگار پادشاه سابق روشنفکران آدم های درست حسابی رو زبانشون بسته بودن و این آقا رو زبانش رو باز گذاشته بودن، در همون ارشاد و جاهای دیگه در سر کلاس دانشگاه تجمع جوانان بود و یعنی در واقع این اسلام عزیز که یک نعش مرده بود در ایران، این آقا اومد دوباره مشروعیت سیاست و مشروعیت اداره حکومت به توسط تعالیم قرآن داد. این خطرناکترین آدم بوده و اتفاقا با تقلب، میدونی که تحصیلاتش هم درست نبود، اطلاعاتش هم درست نبود، حتی تاریخیش هم درست نبود، و آمد و جماعتی رو با این زبان آوری به جهتی که تنها پتانسیلی که مانده بود و از موضع نفرت، یعنی این روشنفکران دینی یکی از وجوه دیگرشان، از اقبال لاهوری بگیرید تا همین آقا در واقع برکشیدن یک پدیده عقب افتاده و نفی و انکار و ایجاد نفرت نسبت به چیزهای دیگه، یعنی اقبال هم همین کار کرد. اینم از اون شاگردان خیلی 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 حقیر کوچک اقبال بوده، از اینجور داستانها زیاد داره. حالا من تعجب میکنم آقای سروش آمده میگه این روشنفکر بوده. آقا روشنفکر روشنی در مقابل تاریکیست، هر جامعه هم بنا به تعریف مشکلات خودش رو داره و روشنفکر کسی است که راهی برای برون رفت از تاریکی های جامعه نشان بده. ما دوچار یک استبداد بودیم، از اون استبداد این آقا به جایی که تعلیم آزادی بکنه و شخصیت به افراد بده و راه جدیدی رو برای آزادی باز بکنه، داره راه گاو و خر بودن و امام رو دنبال کردن داره تعلیم میکنه. اینی که سخنان خودش بود، حرف من نیست. بفرمایید قربان. سپاسگزارم جناب مشیری. در این حال بهتون اطلاع بدم که به علت شدت فشار رجوع بینندگان ارجمند از طریق کامپیوتر، بسیاری از اونها متاسفانه با وضعیت فریز چون میدونید یک ظرفیتی داره برای استفاده از کامپیوتر مواجه شدند، به همشون قول میدم که بعد از تمام شدن این برنامه، این برنامه هم روی سایت آقای مشیری هست، هم این برنامه روی سایت تلویزیون اندیشه قرار میگیره و میتونن در زمانی که فشار کمتری برای دیدن برنامه هست کل برنامه رو ملاحظه کنن. در این حال از استقبال شما بینندگان عزیز بسیار بسیار سپاسگزارم. آقای مشیری شما تکلیف بنده رو روشن بفرمایید. من... شما تکلیف خودتون رو با مردم روشن کنید. آقای فرزنده عزیز من به شما بسیار ارادت دارم و شما وجود بسیار نازنین، بسیار مؤدب و صاحب اتیکت و پرنسیب هستید، اما در باب شما حرف و سخن بسیار هست.
این که من مواجه هستم با دوستان اهل فن، دوستان سیاسی کارکشته، همه رو هم گن آقای پروزنده تکلیفش معلوم نیست، میگوید که من جمهوری خواستم اما همواره منادی استبداده. من میخواستم شما همین الان هم تکلیفتون رو با من روشن کنید هم با بینندگانتون. آقای پروزنده، ما شما چه تکلیفی رو باید روشن کنم جناب مشی؟ یعنی شما موضع خودتون رو مشخص بفرمایید، آیا شما استبدادی هستید یا طرفدار آزادی هستید؟ من فکر نمی کنم شیوه کارم هیچ نشانه ای از استبداد داشته باشه. تفکرتون رو عرض می کنم، من دارم خیلی عمل من ناشی از من دارم اون چه می شنوم خدمت شما عرض کاملا درسته جناب. سخنم پندگیر خواه ملال. نه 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 نه، من بسیار ممنونم که فرمودید، ولی آقای مشیری عمل من از تفکر من جدا نیست، یعنی من بر مبنای تفکری که می کنم عمل می کنم، بنابراین اگر در این عمل نشانه ای از استبداد هست خب قاعدتا من استبدادیم، ولی اگر وقتی من نه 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 من عرض نکردم، عرض من این بود که میگویند آقای فروزنده گرامی که میخوام من یه سپاسگزاری بکنم از تلویزیون اندیشه که این فضا رو به وجود آورده، فضایی که در واقع میتونم عرض کنم بایست نیست، که بلندگوی استبداد نیست این تلویزیون شما. 99% تلویزیون های لس آنجلس بلندگوی استبداد هستن، خوشبختانه شما نیستید. عرض من به واسطه علاقه‌ای که به شما دارم سپاس و دوستانی که من باشون صحبت میکنم میگن آقای فروزنده موضع عقیدتیش معلوم نیست، نه که شما استبداد هستید. خیلی ممنونم. ببینید آقای مشیری، شما یک صاحب نظر سیاسی تاریخی هستید، من یک برنامه ساز سیاسی اجتماعی هستم، هنر من در این است که موضع من روشن نباشد، یعنی تکلیف من برای بیننده روشن خیلی نباشه من کجا ایستادم، اما می توانم در این محدوده خدمتتون بگم که من جامعه رو بر طبق تعریف ساده استادم که هر چی دارم به او وام دارم و در لوگوی این برنامه هم نامش تصویرش هست و به اون افتخار میکنم، زنده یاد دکتر غلام حسین صدیقی، من جامعه رو قاب خاتم میبینم. یعنی یک میهمان گرانقدر من شما هستید، میهمان گرانقدر دیگر من شاهزاده رضا پهلویه، در یه بعد دیگریست. من با همه، نه اینکه بخوام بگم با همه هستم، من وجود همه رو در متن جامعه خودم برای زیبایی این قاب خاتم لازم میدونم. خوشبختانم با کسی کار میکنم، صاحب کمپانی، که در مورد این بخش هیچ گونه اختلاف نظری با هم نداریم، تفاوت نظری نداریم. و باز یک بار دیگه خدمتتون عرض میکنم که عمل هر کسی رو، تفکر هر کسی رو بر مبنای معیارهایی که بر اساس عملش عرضه میکنه بر مبنای اون سنجش بکنید. بنابراین بیشتر از این در اینجا نمیخوام وقت رو صرف خودم بسیار بکنم. بسیار توضیح خوبی دادین آقای فرزاد، خیلی ممنونم. من برای اینکه وضعیت روشن بشه و هموطنان دوستان ما بدانند، چون برنامه شما رو نگاه میکنند، به خصوص مخلص که میام خدمتتون، دوستان برنامه های سرزمین جاوید که هموطن میدونن من در تلویزیون پارس هستم، هفته چهار با اونجا سخن هست و آقای فروزنده رو من بسیار دوست میدارم، در برنامه هاشون شرکت خواهم کرد و این در واقع نظر دوستان بود که خواستم من اینجا ابراز کنم خدمتتون که بعض سخنان چنین هست. حالا توضیح خیلی خوبی فرمودید، امیدوارم قانع شده باشید. ممنونم جناب مشیری. من 5 سوال، 1 2 3 4، 5 سوال رو از سوالات مربوط به آقای سروش مطرح کردم، در حالی که 14 سوال رو مطرح کرده بودم. آیا فکر میکنید ما جلسه دیگری لازم داریم؟ مایل هستید بحث رو ادامه بدیم یا خیر؟ ولی سوال رو شما به گونه مطرح کردید که جلسه دیگری لازم داریم. فرمودی چند سوال باقی مانده؟ من فکر میکنم که 9 سوال دیگه باقی مونده. خب اگر 9 سوال باقی مونده لازم است، چون این بحث بسیار مهمی است و میفرمایید که از شدت رجوع به در واقع این برنامه دچار اخلال شده، ما نمیتوانیم هموطنان بزرگوار و نازنینی که علاقه من هستن ما رها بکنیم، بنابراین این برنامه رو با همه گرفتاری که بنده دارم اینجا یک شنبه آینده می توانیم ادامه بدهیم و حواشی این برنامه هم یک حواشی هم دارد در واقع. حتما در واقع صحبت بکنیم. اجازه فرمایید به یه ویدیو کلیپ شما با دقت توجه فرمایید.
در پایان برنامه من اینو دارم پخش میکنم و نظر شما رو بلافاصله بعد از این ویدیو کلیپ ازتون خواهم. امیدوارم من صدا رو بشنوم. بعضی اوقات من صدا رو نمیشنوم، از تلویزیون پایین گوش میکنم. لطفاً یه کاری بکنید من بشنوم. من فکر میکنم این ویدیو کلیپ موزیک روش داره و متنی روی صفحه میاد که حتما شما اون رو میبینید. بسیار عالی. میتونید صحبت بفرمایید. خواهش میکنم که این ویدیو کلیپ رو مربوط به ویدیوی گذر از روحانیت رو پخش بکنید. بعد من پرسشم از جناب مشیری در دقایق باقی مونده برنامه مطرح بکنم. بسیار عالی. امام زنده است، تو اونم باید اعدامش کرد. دقیقاً این حرف سختی‌های به این سخت کشه اینه مجلات فاسد و مطبوعات فاسد را تحکیل کرده بودیم و رؤسای آنها را به محاکمه کشیده بودیم و حزبهای فاسد را ممنوع اعلام کرده بودیم و رؤسای آنها را به سزای خودشون رسانده بودیم و چوبهای دار را در میدانهای بزرگ برپا کرده بودیم.
جناب مشیری ویدیو رو ملاحظه فرمودین؟ جناب بهرام مشیری بله ویدیو رو نگاه کردم. خب دیگه این حقایق در باب اینها بود. به طور کلی میخوام عرض کنم که این روحانیت شیعه بایستی در همون موضعی که بود میبود، هم خودش رو حفظ میکرد و هم این در واقع موضع سنتی رو که داشت و نزد عوام اینا یک پناهگاه معنوی بودن. اینها کار ریا و جنایت رو به جایی بردن که من گمان نمی کنم در جامعه آینده ایران جایی داشته باشن. حالا آقای سروش می فرمایند که دین رو نمی شود از بین برد. موافقم، دین رو می شود البته تغییر داد و تا اونجایی که به این آقایان مربوط هست من جایی در آینده نمی بینم برای اینکه فرض کنید در جامعه آزاد آینده ایران قوانین ایران اجازه بدهد که ما به کسی بگوییم آیت الله العظما یا واژگانی نظیر اینها، این واژگان اهریمنی که اینها به کار بردن و در کاربرد اینها منتهای فرومایگی رو شدن، مثل مرتد، کافر، نمیدانم ملحد، محارب با خدا، اینها واسه حذف بشه. این هست که اینها بیشترین خیانت رو در حق خودشون کردن و در حق ملت کردن. و وقتی شما نشان میدادید من به یاد خطبه داستان ضحاک افتادم از شاهنامه فردوسی، زیر لب چند بیتش رو اونجا برای خودم میخواندم، برای شما میخوام بخوانم اگه اجازه بفرمایید. یعنی اساره و چکیده در واقع یک سیستم اهریمنی. میفرمایند چو ضحاک بر تخت شد شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار. نهان گشت آیین فرزانگان، پراکنده شد کام دیوانگان. شده بر بدی دست دیوان زراز، به خوبی ز خوبی نبودی سخن جز به راز. هنر خار شد جادوی ارجمن، نهان راستی آشکارا گزند. گزند در اینجا به معنی دروغ هست. این رژیم از بام تا شام دروغ میگوید. یعنی در واقع بارها من عرض کردم که مخلص به عنوان یک ایرانی علاقمند به این سرزمین نگران این نیستم که نفت و اینا خوردن، نگران این هستن که اخلاق عمومی رو به فساد نبرن و یک جامعه زالهی نسازن که حتی بزرگواری های خودش رو به یاد نداشته باشن. جناب مشیری من فکر میکنم که همونطور متن ویدیو اومده بود، واقعا ما نمیتونیم یه ایران آزاد آینده رو داشته باشیم در حالی که مدارسی مثل حقانی و فیضیه در نقاط مختلف ایران فعالیت بکنن و لشکر جهل رو برای ما تربیت بکنن. و متاسفانه در این سالها بخش عمده ای از منابع نفتی کشور ما صرف تقویت لشکر جهل شده. جناب عالی میدونید که الان در برابر هر 700 ایرانی ما یک آخوند داریم. وای حیرت انگیز نیست؟ گفت یک بز گر گله را گر می کند. یک آخوند برای گمراهی یک شهری کافی است. آیه بله حالا اما خوشبختانه ضمن تایید فرمایش شما عرض می کنم که مردم ما بسیار بیدار شدن، آگاهی بسیار شده. این در واقع حجم عظیمی که از اطلاعات دقیق توسط همین تشکیلات کامیونیکیشن امروزی به دست جوانان میرسه، دروغ های اینها رو زشتر و چهره اینها رو پلیدتر نشان میده. این از که نامید نبایستی بود آقای بروزن. آقای مشیری چه رمز رازی هست؟ شما برنامهاتون بسیار پرطرفدار، برنامه های بنده هم در تلویزیون اندیشه طرفداران خودشو داره، ولی وقتی ما با هم گفتگو میکنیم همه این معادلات به هم میریزه و یه چیز تازه از توش در میاد. استقبال مردم از برنامه امروز تلویزیون اندیشه در تاریخ تلویزیون اندیشه بی سابقه است. این دلیلش شما در چی میدونید؟ دلیلش اینه که بنده راست میگم آقای بروزند. خب پس شما بیشتر راست بگید آقا. نه دلیلش این هست که این ترکیب جناب عالی با اون ادبی که شما دارید و اتیکتی که عرض کردم و شخصیت خود شما بسیار جذاب هست، و دو دیگر اون که در یک گفتگوی واحد سولو به قول معروف جذابیت به اون حدی نیست که یک کسی هم در واقع مناظره بکند و این رو در واقع تضارب اندیشه میگفتن، به این داستان خیلی خیلی جالبتر میکنه.
و مطلب دیگری هم این هست که موضوعاتی که مطرح شده و تا به امروز بنده در خدمت شما بودم و مطرح شده از قضایای مهمی است که مردم ها به اون بسیار علاقمند هستن. این داستان روشنفکری، داستان علی شریعتی، موضوعاتی آقای سروش میگوید، موضوع دین و نقد دین، اینا جذابترین موضوع هستن و من بسیار بسیار خوشحال هستم و واقعا سپاسگزاری میکنم از هموطنان، از شما و اون در واقع صاحب تلویزیون که توانسته این دستگاه رو، در واقع وظیفه تلویزیون بایستی این باشه آقای فروزنده، این وسیله آگاهی دادن هست، نه وسیله تبلیغ استبداد، نه وسیله دروغگویی و گمراه کردن، نه وسیله عرض کنم درآمد شخصی که ما شب برویم مهمانی چهار نفر استبدادی یا غیر استبدادی اونجا بر خان اینها بنشینیم و اون چی در اطراف اون میز قرب سبزی اینها میشنویم، فردا بیایم ما نماینده سخن اونها بشویم که اونها خوششان بیاد. متاسفانه بسیار هستن از این موضوعات. و یه مطلب دیگری هم که میخوام عرض کنم، استقلال در فکر، صراحت بیان، شجاعت در کنار مردم بودن. من شنیدم یه آقای بسیار بسیار محترمی رو شما دعوت فرمودید آمدن و در برنامه شما گفتن که این آقای علی شریعتی پیشگام روشنفکری. آقا این چه سخنانی است؟ ما بیایم سخن ایشون رو، کتاباش هست، یک یکی بررسی کنیم سخنانش، عملکردهاشو، پیامدهای حرفهاشو، سوابق ذهنی و فکریش رو. مردم جستجوگر حقیقت هستن، ذات انسان محکوم به صدق. آقای فروزنده گرامی، هزار دروغ کار یک راست رو انجام نمیدهد. این است که من خیلی خیلی از شما ممنونم. از هموطنان گرامی، میدانیم که در افغانستان و تاجیکستان هم بیننده بسیار داریم، همواره من یادی از همزبانان میکنم چون در واقع هم افغانستان و هم تاجیکستان در یک حوزه فرهنگی هستن با ایران و به این قضایا علاقمند هستن و ما باید توجه کنیم، ضمن اون که به این مسائل گوش میکنیم تحقیق کنیم، نگاه کنیم، کتابا رو ببینیم، خود رو قوی کنیم، سعی کنیم دیگران رو هم به حقایق امور جامعه و تاریخ مملکت ما به ویژه از زمان عباس میرزا تا به امروز آشنا کنیم که قضایا برای ما روشن بشه. بینندگان عزیز، قرار من و جناب مشیری این هست که جناب مشیری ماهی یک بار در برنامه های نسیم شمال حضور داشته باشند. این محبت رو کردن و پذیرفتن که ماهی یک بار در صورتی که یک گرفتاری خاصی نداشته باشند که مانع از حضورشون بشه در برنامه ها با هم باشیم و هر وقت، البته قاعدتا هفته اول ماه یا هفته دوم ماه، این رو با ایشون من صحبت خواهم کرد، بر اساس وقت ایشون تنظیم میکنیم و ماهیانه آقای مشیری رو خواهیم داشت و شاید این تضارب اندیشه در این برنامه نمونه ای از جامعه ای باشه که ما در واقع میخواییم به طرفش بریم و به من اون برسیم. آقای فروزنده، من گمان من بر این هست که ما نمیخواییم خیلی زیاد به مسائل گذشته بپردازیم، باید دلایل رو بدانیم، علت و علل بدبختی ها رو بدانیم. اگر در مثلا فرض بفرمایید سیستم گذشته این چنین برنامه ها بود، آدم ها میتوانستن اندیشه های خمینی رو نقد بکنن، مردم می توانستن اندیشه های آقای شریعتی رو نقد بکنن، واقعا جامعه به گمراهی نمیرد. این در واقع متکلم وحده بودن و زبان ها رو بستن و در واقع سانسور کردن ما رو به این روزگار انداخته. ما که در خارج هستیم بایستی از دو موضوع درس بگیریم، یکی که شیوه تفکر مدرن رو بیاموزیم که اساسا کامیونیکیشن و این ابزار برای چه چیزی هست، یکی هم که سعی کنیم که در واقع جزی از مشکل برای مردم نباشیم، جزی از راه حل باشیم. این است که واقعا این تلویزیون اندیشه راهگشاست و سمت و سویی نداره و من که بیزار هستم از سمت و سو. بسیار بسیار باز یک بار دیگه از شما آقای دورمانی سپاسگزاری میکنم. سپاسگزارم. برای شما وقت بخیر میگم در دالاس گرم و امیدوارم بلا فاصله بعد از برنامه حتما کتونو در بیارید که گرما بیشتر قابل تحمل باشه. حتما این کارو خواهم کرد. خیلی از من شما ممنونم و هموطنان گرامی بودم. سپاس از عماد عزیز بسیار ممنونم، از تونی. بله ایشون هم خیلی زحمت کشید. از شهروز خودمون و از شهروز نوشین فرد، چهار نفری که در واقع برنامه